مریضی داشتم که 9 بار بینیشو عمل کرده. 9 بار بینیشو عمل کرده؟ مریضی داشتم که نسبت به کامنت فالووراش سایز سینه‌شو عوض کرده. این شخص هیچ وقت نمیتونه خودش راضی باشه. 10-15% افرادی که مراجعه میکنن برای جراحی بینی به واسطه عوامل روانشناختی میان و درخواست میکنن. آقای دکتر من میخوام بینیمو عمل کنم. گفتم قبلا عمل شدی؟ گفتم بینیت که خیلی خوبه. گفت خیلی زنونه است بینی من. تعمیرگاه ماشین و اینا داریم و من میخوام رو دماغم یه قوزی اضافه بکنم. باش من یه دکتر روانشناس دوستم میفرستم برو با ایشون صحبت کن. اگه ایشون تایید کرد که شما لازم روانی اوکی هستی رفت اومد با تاییدیه. رفت دکتر روان. دکتر گفت نه ایشون مشکلی نداره. ایشون یه قوز اضافه کن. من یه قوز اضافه کردم. در واقع علاوه ظاهری خراب کردم اما ایشون اینو میخواست. بین میزان تحصیلات و درخواست برای عمل جراحی زیبایی تناسبی هست؟ در زمینه لول اجتماعی مریضا هر چقدر موفق تر باشن تحصیلاتی و یا حالا پوزیشنی بیشتر بالاتر باشن اونا معمولا برای یه سری از نقص‌های خیلی کوچیک نمیان این عمل انجام بده. اونا با خودشون بیشتر تو صلحن. بیشترین شخصیتی که با عکسش میان پیشت میخوان شبیهش بشن کیه؟ یه خانومی که بینیش خیلی قشنگ باشه اما خودش زشت باشه. هیچ وقت اینجوری نیست. همیشه عکس خانومای خیلی زیبا و آقایون خیلی خوشتیپ. در واقع کلش رو میپسندم. من میگم آقای دکتر من اینو میپسندم، میگم اینو منم میپسندم. سلام چرا اینجوری چرا گریه میکنین؟ مشکلی دارین و اینا؟ گفتش نه. گفتم بینیتون رو دوست ندارین؟ گفت نه. گفتم جایش هست که خوشتون نیاد؟ گفت نه من خیلی بینی رو دوست دارم. پس مشکل چیه؟ گفت اما من هنوز شوهرم شب خونه نمیاد. ببین این خیلی دردناکه. خب دکتر شهروز شیدایی، معمولا دکترها خیلی حساسیت دارن که اول با پیشوند دکتر خطابشون بکنیم، ولی چون کاملا نظرم برعکسه. پشت دوربین چون با هم رفاقت داریم من ترجیح میدم که با هم راحت باشیم. اگه ناراحتت نمیکنه بگم شهروز. لطفاً خیلی بیشتر خوشحالم میکنم. خب یه مقدار راجع به تخصصت برامون بگو و اینکه اول از اینجا شروع بکنیم که اصلا چی شد رفتی سمت پزشکی؟ من واقعیت چی شد رفتم سمت پزشکی؟ من بالاخره مال دوران و دهه‌ای ام که مخصوصا تو ایران و تو ترکیه والدین ما فقط اینو بلد بودن که بچه‌ها برای بچه‌هایی که موفقن و یا حالا درس خونن به قول خودشون خب پس اینا حتما باید یا پزشک بشن یا مهندس بشن. این داستان این مدلی بود. واقعیت چه بخوای از اینجا شروع شد. من چون کاملا اول توی نوجوانیم کاملا آرزوام برای زندگیم چیز دیگه ای بود، اما راهم به سمت پزشکی اومد و اولش هم بذارم نگران بودم از اینکه این شغل قراره دوست داشته باشم یا نه، تا وقتی که با جراحی آشنا شدم و خب خیلی دیدم تغییر کرد. اولش گفتی ویژن یه چیز دیگه بود، می‌خواستی چی کاره بشی؟ من فوتبالیست بودم. من همش فوتبال بازی می‌کردم از بچگیم. اون که خانواده زاویه داشتن باشه. بله اون دوره دقیقاً همینجوری بود دیگه. یعنی دوره‌ای بود که فوتبالیست بودن یعنی هیچ کاره نشد، یعنی هیچی نشدی برای خود. اما بالاخره من آرزومون بود، اما راه هم به این سمت بالاخره تغییر کردی. اون موقع احتمالاً تشخیص نمیدادن که فوتبالیست قرار بیشتر از پزشک پول در بیاره. بله 100%. اتفاقا مادرم چند وقت پیش یه همین چیزی گفت. من الان 43 سالمه. بعد یکی دو تا اخبار فوتبال براش خوندم، گفت خب الان برو نمیشه الان بری دنبالش. بله واسه اونا دیگه دیر شده دیگه. موام سفید شد دیگه. چی میگن جایگاه توی اجتماع براشون اهمیت داشت و شغلیه که البته شغلی که هنوزم خیلی قابل احترامه، اما این که برای جوونا هیچ خوب بودن شغل فقط براشون تعریفشون همین بود. منم یا قربانی یا نتیجه یا همچین سطح دیده. موقع همیشه به این نگاه میکنن که موقعیت اجتماعی یه دکتر موقعیت اجتماعی ویژه‌ایه دیگه. هنوزم کماکان اینجوری هست. یعنی که جامعه جلو رفته، بقیه مشاغل هم کم کم حتی اون مشاغلی که آدم اگه میرفت سمتش قبح هم داشت قبح ریخته. همین فوتبالیست بودن که میگی و خب فوتبالیست‌ها خیلی خوب درآمد دارن، یعنی تمام مشاغل حرفه‌ای شده، ولی کماکان اتفاقا حالا میپردازیم حین گفتگو به این موضوع که کماکان به ویژه توی ایران موقعیت اجتماعی پزشکا فرق میکنه
و یه نقدی هم به این موضوع وارده که حالا میپردازم بهش. چی شد که جراحی گوش و حلق و بینی رو انتخاب کردی؟ من حالا در ادامه صحبتی که الان داشتم میکردم، 3 سال اول پزشکی که گذشت، سال 4 اولین باری که وارد اتاق عمل شدم، شاید میتونم بگم اون حس و لذت و آرامش و تمام اون چیزی که برای فوتبالیست بودن آرزو داشتم و برای اولین بار احساس کردم اونجا و خیلی حس کردم جای خاصی ام. یعنی باید یه کار خاصی انجام بدی تا بتونی تو این محیط باشی و خیلی به جراحی علاقه‌مند بودم. دوست داشتم حتما جراحی رو انجام بدم، اما من شاید یه ذره زیادی احساسی ام توی جراحیایی که خیلی حالا ببین موفقیت تو جراحی عدیده، من همش اینو دوست داشتم که تعریف من از موفقیت و یا یه نتیجه خوب با تعریفی که مریض از اون داستان داره با هم موازات باشه. یعنی شما بعضی وقتا ممکنه یه عضوی از یه مریض رو ازش بگیری اما جونش رو نجات بدی، شما یه کار خیلی خاصه و خیلی زیبایی انجام دادی و مریض باز ته دلش ناراحت کننده است. پس همین من دوست داشتم که اینا با هم معنیاش یکی باشه، واسه همین گوش و حلق و بینی انتخاب کردم. کلا در زمینه زیبایی هم خیلی علاقه داشتم همیشه به جراحی زیبایی و این شد که رشته گوش و حلق و بینی انتخاب کردم که برم به سمت جراحی زیبایی و چون میتونه نتیجهش، یعنی اون نتیجه‌ای که حاصل میکنه با چیزی که بیمار ازت میخواسته هم عرض باشه دیگه، یعنی آسیبزا نیست برای بیمار. بله این یه دلیلشه. جراحی‌های خیلی مختلفی داره رشته من که حالا در طول تحصیل میتونی نسبت به علاقت مسیرت رو تغییر بدی، مجبور نیستی فقط در یه مسیر پیش بری. دروغ ندارم بگم تو این داستان مجبوریم توی دوره‌ای که زندگی میکنیم به مسائل اقتصادی و به از این زاویه هم باید نگاه بکنیم که خیلی رشته خوبیه تو این زمینه هم به نظر. درآمد خوبی داره میدونم. خب پس گرایش پیدا کردی به این دلیل به جراحی زیبایی، درسته؟ ترس از دست دادن بیمارم داشتی؟ یعنی یکی از دلایلش میتونست این باشه، چون من کم پیش اومده با پزشک گفتگو بکنم، همیشه یکی از سوالام اینه که پزشک چجوری با مرگ بیمار کنار میاد؟ ترس از دست دادن بیمار رو خب ما این خیلی یه چیزیه که موضوعیه که خیلی باش روبرو میشیم واقعیتشو بخوای و بله ناراحت کننده است برای من. از تو اون موقعیت قرار گرفتن نمیترسیدم. من ترسم از این بود که من بعد اینکه از اون موقعیت میام بیرون نمیتونم به زندگی عادی خودم خیلی سریع برگردم و این شاید بیشتر برای من ترسناک بود. به خاطر همین ترجیح میدم یه رشته جراحی باشه که درصد مورتالیته توش کم باشه. بعد مشاوره روانشناسی هم دارن پزشکا. حالا الان حوزه‌ای که شما مشغولی بیشتر به جراحی زیبایی مربوط میشه که حالا میپردازن تو سوالام بهش. صرفا من باید آشنام پشت دوربین بیشتر برای مخاطب دارم این سوالا رو میپرسم که بدون اصلا چی شد رفتی سمت پزشکی و چی شد که این شاخه رو انتخاب کردی. ولی برام سوال الان داری میگی که خب بازگشت به زندگی حداقل تو کوتاه مدت سخته بعد از اینکه پزشک مریضش رو از دست میده. آیا آموزش روانشناسی هم به پزشکا داده میشه؟ چون شما ممکنه الان توی حرفه‌ای که داری احتمالاً باید بپرسم ازت که این اتفاق میفته یا نه تو جراحیایی که انجام میدی، ولی یه جراح قلب، یه جراح مغز و اعصاب دائما شبانه روز با یه همچین چیزی در تماسه. چجوری اینو هندل میکنه؟ واقعیتشو بخوای به نظر من باید همچین پشتوانه پزشکایی که مخصوصا تو این طرز از رشته هستن باید داشته باشن، اما نه من نداشتم. حداقل من تو ترکیه دوره عمومی متخصصیمو گذروندم و اینجا نبود همچین داستانی. به نظر من واقعا نیازه برای این یه همچین داستانی نیاز دارین که فقط ترس از دست دادن مریض نیست. این داستان یه سری موضوعایی که تو برای مریض اتفاق میفته و ناخودآگاه میای خودتو جای مریض میذاری، برات خیلی میتونه دردناک باشه و حتما رو تو تاثیر میذاره. اما به نظر من باید باشه، اما من تا حالا ندیدم همچین چیزی هست و وجود داشته باشه توی روال طبیعی کار پزشک.
چون معمولا توی فیلم ها و سریال ها ما میبینیم با این موضوع مواجه میشیم، یا اگر برای نزدیکان اون اتفاقی پیش بیاد که مجبور شیم پشت در اتاق عمل با پزشک صحبت بکنیم، و واکنشی که معمولا مردم به این اتفاق میبینن تو فیلم و سریال ها اینه که پزشک میاد بیرون با جمله کلیشه‌ای که ما هر کاری میتونستیم کردیم نشد، و گویی یعنی اینجوری نمایش داده میشه که گویی پزشک سنگ شده نسبت به این اتفاق و انقدر پزشک در طول روز شبانه روز با مرگ در تماسه که یک مفهوم عادی شده براش. میخوام بدونم که آیا این گونه هست واقعا؟ برای پزشک به نظر من هیچ وقت این عادی نیست، اما به نظر من یه نکته مهمتر تو این داستان اینه که شما اون صحنه مرگ، بله تعریف مرگ شاید و یا دست دادن مریض یه چیز باشه، اما برای رشته‌های مختلف پزشکی پوزیشنی که توش قرار میگیری خیلی متفاوته. یه مریضی که خونریزی مغزی کرده، امیدی به زندگیش نیست و پزشک میبردش تو اتاق عمل، نزدیکای مریض دم در منتظرن، امیدی ندارن و فقط امیدوارم با یه احتمال خیلی کمی پزشک بیاد بیرون و جون مجید مریض نجات پیدا کرده باشه. اگه پزشک بیاد بیرون و بگه مریض رو از دست دادیم، عکس العملی که میبینه، اتفاقاتی که براش میفته خیلی متفاوت تر از اینه که شما بعد رشته خودم بگم یه عمل خیلی ساده ما برای انحراف بینی، یه مریض خیلی جوان اومده تو اتاق عمل شما و شما مریض رو دست بدیم و بیای بیرون، صحنه‌ای که باش مواجه میشی، هم حسی که برای خودت داری، هم حسی که به نزدیکای مریض دادی، عکس العملی که میبینی و این عکس العمل هم به نظر لحاظ فرهنگی از کشورهای مختلف با هم دیگه خیلی متفاوت میتونه باشه. این تاثیرش خب خیلی فرق میکنه. فقط این نمیشه تعریف از این کرد که از دست دادن مریض برای پزشک چه حسی داره. ما خیلی مریض، من دورانی که تو اورژانس بودم ما روزی بالای 10 تا مریض از دست میدادیم و شما باید با این خیلی طبیعی روبرو بشی و من این حسم اینم یاد میگیری انجام بدی، اما دوست ندارم هیچ وقت مریضم از دست بدم. تو فشار کار اورژانس قرار داشتی، پس اینو تجربه کردی دیگه. خیلی زیاد مجبوری. واکنش چی بود؟ نمیدونم البته برای این گفتگو چه قشنگیه که تعریف بکنم یا نه. من اولین تجربه‌ام تو این داستان این بود که یه مریضی که دیگه داشتیم از دست میدادیم، من وقتی که استادام دیگه خودشونو کنار کشیدن و یعنی مطمئن بودن که دیگه برای مریض کاری نمیشه انجام داد، من این صحنه خودم یادمه که اشک تو چشامو و داشتم هنوز ادامه میدادم که من یکی از استادام کشید عقب، گفت آروم باش، تموم شد، این دیگه این نقطه بعد نقطه پایانه دیگه. برام خیلی اذیت کننده بود، اما بعد از اون به دفعات این تجربه رو وقتی داشتم حسم بد بود، اما اگه بگه چی فرار میکردم، چی دوست نداشتم با چه صحنه مواجه بشم، این که با نزدیکای مریض مواجه بشم، اینو اصلا خیلی برام ترسناک بود. همیشه هیچ وقت این داستان عادی نمیشه. تجربه مواجهه با کسی که عزیز از دست داره و انتظار داشته که یه کاری بکنید که از دستش نده. من اولین باری که این خبر رو به یکی از به دختر یه مریضی دادم، باورت نمیشه این داستان مال 22 سال پیشه، من هنوز صدای جیغ اون دختر تو گوشم هست. اولین مریضی بود که از دست داد. اولین مریضی بود که من خب اون موقع هنوز دانشجو بودم، هیچ تیکه از کار معالجه اون مریض با من نبود، فقط مریض که از دست رفت و استاد من گفتش که به نزدیکای مریض برو خبر بده و خیلی تجربه تلخ بود برام. از موضوع رو عوض کن. خیلی تلخش نکنیم، بذار مسیر صحبت رو عوض بکنم. راجع به سی پی آر هم اتفاقا الان توضیح دادی، میخواستم ازت بپرسم که میدونم که خیلی به بحثمون مربوط نیست، بعد از این سوال میریم تو بحث خودمون، ولی چقدر درصد احتمال نجات یافتن بیماری که درگیر سی پی آر چقدره؟ چون من میبینم که مردم خیلی تمایل به این ندارن که برن کمک‌های اولیه یاد بگیرن، در صورتی که میدونم جای خونده بودم احتمال خیلی زیادی داره که شما با سی پی آر حتی با دم دستی ترین وسایل بتونید مریض رو نجات بدید. ببین از دید یه پزشک وقتی میگی سی پی آر، اون لحظه‌ایه که مریض توی یه محیط بیمارستان و یا محیط پزشکی در اختیار شما قرار میدن و باید کاری که براش انجام بده. اگه منظورت از سی پی آر اینه،
این یه داستان داره. یکی این که شما CPR بلد باشید، چه به عنوان پزشک چه به عنوان شهروند، و توی خیابون توی محیط عادی توی یه جایی از جامعه بعد این اتفاق بیفته و شما اون چیزی که بلدی رو انجام بدی و جون مریض بخوای نجات بدی. این دوتا خیلی دوتا بحث متفاوته. گزینه دوم مد نظرم، چون راجع به کمک‌های اولیه صحبت میکنم، من خیلی با این موضوع برخورد میکنم. البته که کمکاری به نظرم شده، البته میدونم که هلال احمر توی ایران فعالیت در این زمینه میکنه و فعالیت شایسته‌ای هم داره میکنه، ولی من نمیدونم چرا مردم علاقه ندارن به اینکه کمک‌های اولیه آموزش ببینن. یعنی من با اطرافیان خودم که نشست و برخاست میکنم، کمتر کسی هست که تکنیک بدونه بابت این موضوع و این خیلی مسئله واجبیه. یه مقداری بررسیش که میکنم شاید به این ربط داره که ماها معمولا تا وقت زنده ایم به مرگ فکر نمی‌کنیم، قاعدتا وقتی به مرگ خودمون فکر نمی‌کنیم که به مرگ بقیه به طریق اولا بیشتر فکر نمی‌کنیم. ولی چی باعث میشه که کسی نمیره سراغ یادگیری و کمک کنه؟ آره، من یه چیزی بهت بگم، اینو واقعا باید تو اون صحنه قرار بگیری تا شاید بیشتر بشه درک کرد. همین که اگر مردم یاد بگیرن بگذر جون مریض رو نجات دادن، چیکار نکنن که بیشتر آسیب نبینه، این کافیه در واقع چیزی که لازمه. یعنی اون صحنه‌هایی که شما یه مریض و یه شخصی رو تو خیابون تو یه جایی می‌بینی و یه اتفاقی براش میفته و شما به عنوان آدمی که پزشک نیستی بتونی متوجه بشی که اتفاق چیه و اون حرکت و اون رفتار و اون کارهای درست رو بخوای انجام بدی تا به مریض کمک بکنی، یه ذره بالاخره چیز خیلی آسونی نیست واقعیتش رو بخوای. اما بالاخره به نظرم همه باید یاد بگیرن، بلد باشن تو این داستان. معمولا مریضایی که به بیمارستان میرسن و حالا به حالتی که مستقیم برای CPR میان بیمارستان، خب درصد کمیشون میتونن نجات پیدا کنن از این داستان واقعیتش بخوای. اما اون تلاش بیمارستان میرسن دیگه، درسته؟ این خیلی چیزه، خیلی کیس‌های مختلف داره در مورد این صحبت کردن. اما شخصی که توی حالا وقتی که موقع انتقالش به بیمارستان دیگه توی آمبولانس و یا حالا تو اون راه تقریبا یه سری از قابلیت‌های چی میگم ویتالش رو، یعنی مال تنفس، ضربان، ایناش دیگه حالا به نقطه‌ای رسیده که دیگه اینا وقتی به بیمارستان میرسن خب خیلی درصد کم میشه شما میتونید نجات بدین. اما هیچ فرق مهم درصده نیست، مهم اونجا کاریه که شما باید انجام بدید. بگذاریم. من امیدوارم که مخاطب توجه بکنه به این موضوع، یعنی هم بره به سمت یادگیری کمک‌های اولیه، چون فکر کنم هم اولین قدمش اینه که حداقل بدونه تو اون صحنه چیکار نباید بکنه و این خیلی مفیده. کمک‌های اولیه رو باید بلد باشه، اما کمک‌های اولیه یه داستانه، CPR یه داستان، اما همون باید این اطلاعاتو داشته باشیم. من از این گذر میکنم، بریم بپردازیم به مبحث اصلی گفتگوم که برای خودم خیلی جذابه. کلی سوال دارم. من آمار جهانی جراحی‌های زیبایی رو نگاه میکردم و ISAPS سال 2023 من نگاه میکردم، حدود 25 میلیون عمل جراحی زیبایی انجام شده بود. بله. و 10 تا 15% عمل جراحی بینی بود. و بعد برگشتم به آمار جراحی زیبایی توی ایران در همون سال 2023 حدود 200,000 تاست. خیلی دقیق نیست آماری که منتشر شده، حدود 200,000 تا سالیانه و این یه تغییر عجیب و غریب میکنه. تو دنیا 10 تا 15% جراحی زیبایی بینیه، تو ایران 50 تا 60%. الان سوال برای من که اصلا چی انقدر این جراحی رو تو ایران محبوب کرده؟ هم بپردازیم به بعد بین المللیش، هم ایران. من میخوام بدونم چی انقدر تو خاورمیانه به ویژه کشورهای حوزه خلیج فارس و به ویژه ایران، چون ایران یکی از مراکز در حقیقت شناخته شده جراحی زیبایی هم هست، چرا انقدر محبوب شده؟ چه طبیعه؟ ببین، من آماری که از این داستان دارم، یعنی برای حال 2023 رو بگم، حدوداً بین 1.2 میلیون تا 1.3 میلیون عمل زیبایی بینی تو کل دنیا انجام میشه. اینجا این آمار رو باید از دو زاویه نگاه بکنی. این که تو کدوم کشور این عمل بیشتر انجام شده، این یه نگاهه که از این دید اگه نگاه بکنی بیشترین کشوری که توش در یک سال عمل زیبایی بینی انجام میشه ترکیه است. این که نسبت به جمعیت اون کشور، افرادی که توی اون کشور دارن زندگی میکنن، این عملو خیلی براشون جذابه و میرن انجام میدن. بیشترین عملی که تو اون داستان جواب اون سوال ایرانه.
خب خیلی انجام میشه. یعنی نسبتش به جمعیت اگه حساب بکنین ایران. و خب یکی از داستاناش به نظر من اینه که ما خیلی جراح خوبی داریم تو ایران و این عمل خیلی به خوبی انجام میشه و معمولاً مردم با نتایجی که دارن روبرو میشن نتایج خب خوب و رضایت بخشیه، واسه همین با جرأت بیشتر با انگیزه بیشتر میرن این عمل انجام میدن. این یه دلیلش به نظر من. دلیل دومش ببین تو هر کشوری یه تعریفی از زیبایی و یا یه پارامترهایی وجود داره که برای ما تو فرهنگ ما اون ظاهر بینی خیلی مهمه و اینی که با دوست داشته باشی شما خودتو تطابق بدی با اون پارامترهای و یا تعریف از زیبایی که جامعه هست، برای ما تو کشور ایران خیلی بولده این داستان و مردم خب خیلی بیشتر گرایش دارن به این داستان. چرا فکر میکنی؟ ببین چراشو نمیتونم، کلا در زمینه این که چه اشخاصی میرن و عمل زیبایی بینی رو و کلا عمل زیبایی انتخاب میکنن خیلی پارامترهای مختلف داره، اما چرا تو ایران از همش بیشتره؟ به نظر من این بیشترین تعریفش تأثیر جامعه روی این داستانه و میگم تعریف از زیبایی تو این موضوع و من فکر میکنم دسترسی راحت به این عمل داشتن علاوه اقتصادی هم این خیلی تاثیرگذار میتونه باشه. یکی از مطلبایی که من خونده بودم به خاطر محدودیت‌های پوششی که تو ایران وجود داره قسمت صورت خیلی اهمیت بیشتری داره برای ما و یکی از اصلی ترین کارهایی که شما برای زیبایی میتونید انجام بدین چون در مرکز صورتت قرار گرفته و خیلی تاثیرگذاره عمل زیبایی بینیه و اینم میتونه یکی از تاثیراش باشه. رو تعریف زیبایی که باید با هم صحبت بکنیم چون خیلی تعریف شناوریه، یعنی دائما ترندش عوض میشه. 100%. مثل مد لباس میمونه. شما مثلا 20 سال پیش یه چیزی برای زیبایی ترند بود، الان یه چیز دیگه ترنده، 10 سال بعدم یه چیز دیگه ای. و بعد اینو باید از حوزه جامعه شناسی هم بهش نگاه کرد. اینکه خب اگر تعریف زیبایی داره تغییر میکنه، یعنی یه نفر که احتمالاً تو این تعاریف من دیدم بهش میگن زیباجو، احتمالاً اگه اشتباه نکنم، خب این دائما وقتی معیارش تغییر میکنه این دائما باید تن در بده به این اتفاق. که من اینو میبینم اینو، یعنی کسی که یک بار جراحی زیبایی میکنه به یک بار ختم نمیشه، این ادامه پیدا میکنه. نه فقط من راجع به همه عمومیت نداره صحبت هم، ولی این موضوع رو زیاد دیدم چون پیرو صحبتی که کردی اگه پیگیر اون ترند باشه، مثلا دارم میگم 20 سال پیش لب نازک مد بوده، امسال مثلا لبی که باید حتما بهش تزریق بشه ترنده، خب این کارو میکنه. اگر 5 سال دیگه به گونه دیگه ترند بشه، خب اون شکلی باید تغییر بکنه، یعنی اگر میخواد پیگیر ترند باشه. این یه کمی به نظرم ورای دنبال زیبایی بودنه. ببین حرفتو کاملا قبول دارم. در زمین عمل زیبایی بینی نه، من فکر نمی کنم اگر یه نفر این عمل رو گذرانده باشه و از نتیجهش راضی باشه با تغییر ترند بخواد بره بینیش رو نسبت به اون تغییر بده. نه، اینو من کم دیدم واقعیتشو بخوام. من در مورد مریضایی که من خب خیلی از کشور مختلف مریض دارم، من متاسفانه البته خیلی داره تغییر میکنه خدا رو شکر، اما چیزایی که یعنی اون مشکلی که توی عمل زیبایی تو ایران بیشتر میدیدم مخصوصا در گذشته، ما در زمینه عمل زیبایی بینی تو ایران یادمون میره که اصل فانکشن بینی چیه و این خب خیلی مشکله واقعیتشو بخوای. و خب اون موقع تو اون مقطعی که این عمل انجام میشه با تعریف زیبایی که از این داستان داره انجام میشه، بعضی وقتا واقعا مشکلات خیلی اساسی تر و فانکشنالی پیش میاد برای مریض که شاید مجبور شه توی سالهای آینده دوباره بره بره دوباره عمل بشه توی این موضوع. این یکی از مشکلاته. یعنی من خیلی از مریضایی که از ایران برام میان برای عملیات ترمیمی در مورد بینی، اصل مشکلشون مشکل تنفسه تو این داستان. خب اینجا فقط نمیتونی دید مریض و خواسته مریض و یا تاثیر اجتماع رو روی این داستان بذاری. اینجا ما پزشکان هم وظیفه خیلی بزرگی داریم تو این موضوع که بتونیم مریض رو درست راهنمایی بکنیم در واقع تو این موضوع. یعنی
هر چیزی که مریض میخواد و یا یه تصویری تو ذهنش میخواد شبیه اون بشه، ما یه جایی موظفیم که اینو و آینده این داستان رو تو سالهای بعد براش تاثیرشو بهش بگیم. اما متاسفانه اینو کم انجام میدیم. مثلا من خواسته های مریضم توی ترکیه خیلی به نظر من خیلی نرمال تره تو این موضوع تا نسبت به ایران. نسبت به میگم شاید تعریف زیبایی تو ایران متفاوته. یعنی اون ظاهری که شخص خودشو میپسنده شاید متفاوت تر باشه با ترکیه و امیدوارم این تغییر بکنه. من برمیگردم به یه صحبتی اول گفتگومون کردی که گفتی از بعد اقتصادی هم شغل خیلی خوبیه پزشکی. بله. وقتی داشتیم با هم صحبت میکنیم که اصلا چی شد به این سمت رفتی؟ پزشکی در مورد رشته خودم. آره. البته معمولا حالا میخوام برگردم به این مسئله توی ایران. وقتی که از این جنبه بهش نگاه میکنی این گفتگویی که الان میخوام شروعش بکنم رو هر کی تو ایران پیش پزشک مراجعه کرده باشه تجربه کرده. اینکه شما ساعتها باید منتظر دکتر بمونی، اینکه باید زنگ بزنی 6 ماه دیگه بهت وقت بدن و 6 ماه دیگه که وقت بهت میدن ساعت برای وقت نمیدن، روز میدن و شما 3 ظهر مثلا به عنوان مثال میشینی منتظر دکتر، ساعت 9 شب 10 شب 11 شب ممکنه ببینی پزشک رو. و خب این یه مقداری با اون تعریفی که برای من کردی متفاوته. اینکه یه همچین ترندی به وجود میاد 50 تا 60% جراحی‌های زیبایی تو ایران جراحی بینیه. خب این پر واضحه که بعضی از اینا واجب نیست واقعا. این پر واضحه که بعضی از اینها ممکنه آسیبزا هم باشه. و پر واضح تر اینه که پزشک میدونه اینو. بله. یعنی قابل تشخیصه برای پزشک که کی کاندید مناسب برای جراحی هست، کی کاندید مناسب نیست، کی بعدش قرار مشکل فانکشنال به اون ایده‌ای که داره پیدا بکنه. چون بالاخره بیمار هم که میاد پیش شما میگه من میخوام جراحی بینی بکنم، یه ایدئالی تو ذهنشه که اون ایدئال به قول تو مشکل فانکشنال براش ایجاد، مشکل تنفسی هست، ممکنه براش ایجاد، خودش که در جریان نیست، یه چیزی ممکنه دیده باشه پسندیده باشه من میخوام. اینو پزشک میدونه و میکنه. نمیخوام یعنی عمومیت نداره صحبتم، ولی تبدیل به یه بیزنس خیلی عجیب و غریب شده و من خودم یه وقتایی فکر میکنم به این که به عنوان مثال میرم پامو جراحی بکنم، بعد به پزشکم دقت میکنم، میبینم که این 6 صبح تو اتاق عمله تا ساعت نمیدونم 12 ظهر، 1 ظهر، 2 ظهر، بله. از اون ور 4 تو مطب تا 12 شب. و این برای من سوال پیش میاد که این دچار خطا نمیشه؟ چقدر میخوابه؟ اصلا چطور ممکنه اوور دیوتی نمیشه؟ یعنی بیش از اون ظرفیت از خودش استفاده نمیکنه، مستهلک نمیشه و این ایجاد خطا نمیکنه. یعنی اینقدر بعد اقتصادیش حداقل توی ایران مهم شد. توی ایران سو کردن و شکایت کردن از یک پزشک بسیار کار دشواریه. یعنی به این سادگی نیست که شما بتونی پزشک رو خطاب قرار بدی. بنابراین از این جنبه هم به نظرم میشه بررسیش کرد. اینکه پزشک هم میتونه پیشنهاد عدم جراحی بده به مثلا بیمارش. اوکی. ببین من یه سری پوینت های توی صحبت تو اول سعی کنم تیکه جواب بدم با تمام احترام به همه همکاران و تمام کسایی که توی این شغل هستن. اون قسمت اولش که گفتی در زمینه ساعت و زمان و شما مدت ها باید در پزشک منتظر بمونین و یا این داستان. ببین این ربطی به پزشکی نداره. شما تو هر شغلی که هستین، هر سرویسی که دارین ارائه میدین، لحاظ اجتماعی و انسانی شما باید احترام قائل باشین برای مخاطبتون. و اینو جدی دارم بهت میگم، من هیچ وقت نمیتونم در مورد این تصویری که داری میگی خودم رو تو اون صحنه بذارم، چون من هیچ وقت نداشتم همیشه. برای من مریضم رأس ساعت باید بیاد تو اتاق بره، من تو میدونی البته اومدی دیدی میدونی این داستانو، این برای من خیلی مهمه. پس این قسمتش ربط به این داستان نداره که تو ایران عملا زیاده کمه و یا قسمت اقتصادی برنامه نداره. البته اگر این روال داره ادامه پیدا میکنه، متاسفانه این تقصیر
شخصی هم و یا مریضی هم که میره اونجا هست. یعنی چون وقتی شما میری و 3-4 ساعت منتظر میمونی و برات مشکل نداره تو این داستان و اون روال داره ادامه پیدا میکنه، پس هیچ کم سعی نمیکنه داستان درستش بکنه و تغییرش بده. این یه قسمت موضوع. قسمت دیگه در زمینه این که بله منم با ما جراح یه انرژی دارم و این انرژی رو باید درست استفاده کنم. همیشه باید تمرکزم، کاری که دارم انجام میدم، دقتم، اینا خیلی مهمه. 100% شما مگه میشه هم چیزی؟ من اگه به جای روزی 3 تا عمل روزی 6 تا عمل انجام بدم، من اگه بگم که عمل 6م هم همون انرژی و دقت رو داشتم، نه این دروغه، اینجوری نیست. پس من میام این کارو نباید، یعنی ببینیم این رشته‌ای که شما قسم میخوریم براش، این کاری نداره کارتون زیباییه و یا کار دیگه ایه. اصل فلسفه داستان شما نباید از دست بدین. ممکنه کار زیبایی انجام میدین، ممکنه درآمدی بهتر باشه و یا یه نفر که کار جراحی قلب انجام میده مدلش، موضوعش و مخاطبش فرق بکنه، اما شما در نهایت پزشکین و یه وظیفه‌ای دارین تو این داستان. پس بله این خیلی تاثیرگذاره و به نظر من کار درستی نیست تو این موضوع. مگه میشه به قول تو 6 صبح بری تا 12 شب؟ من دیدم اینو. بعد شما بگی 12 شب اون مریض آخری هم که میاد با همون دقت و با همون حوصله شما گوش میدین، هر کسی این کار میکنه، واقعا باش احترام قائلم. من نمیتونم. من اسم نمیارم به خاطر اینکه سوء تفاهم ایجاد نشه، ولی من خودم تجربه داشتم این موضوع. یعنی برای زانوم وقت میخواستم از پزشک بگیرم برای جراحی رباط صلیبی ایسیه چندین سال پیش، و اولا که وقت نمیتونستم از پزشک بگیرم، وقتش پر بود اون پزشکی که میخواستم باش جراحی بکنم، و پس از اون موفق شدم بالاخره با 1000 حربه وقت رو بگیرم با آشنا. طبق معمول تو ایران اینجوری پیش میره مسائل. و وقتی که گرفتم دقیقاً با این مواجه شدم که اصلا یه فرایند غریبی بود. یعنی اصلا واقعا احساس کردم بهم توهین داره میشه. از این منظر که به من گفتن فلان روز بیا، گفتم خب باش. فلان روز رفتم و روش اینجوری نبود که فلان روز فلان ساعت بیا. فلان روز دکتر از 3 ویزیت داره تا 12 شب و این گونه است که یه نفر نشسته اونجا ورق پاره کرده رو شماره نوشته و هر کی اول بیاد شماره های زودتر نصیب اون میشه. بنابراین به 3 ختم نمیشد ماجرا. مردم از 9 صبح می اومدن که شماره زودتر رو بگیرن که اولین نفر پزشک او رو ببینه. و من ساعت 3 رفتم و دیدم نفر 40 خورده ایومم. و بعد که گذشت من ساعت فکر میکنم 9 شب نوبت من شد و من که رفتم داخل با صحنه عجیبتر مواجه شدم. این که پزشک خودش ویزیت نمیکرد. پزشک دانشجوهاش 10 تا تخت داشتن و اونها ویزیت میکردن شما رو و پزشک اگه لازم میشد میومد شما رو نگاه میکرد، تزریق رو به عنوان مثال خودش میکرد. حالا این مش نمونه خرواره. من اگه مثال دارم میزنم، یه وقت من نمیخوام زاویه نشون بدم با پزشکا شغل بسیار شریفی دارن، احتمالاً هممون سر و کارمون به این ماجرا افتاده و بسیاری، من خودم عمرم و زندگیمو الان مدیون چند پزشک هستم که نشستم روبرو دارم صحبت میکنم، مشکلات من بهتر خبر داری. ولی این موضوع هم خیلی برام آزاردهنده بود، این چیزی که من دیدم، و این فرایند میگی درست نمیشه مگر اینکه خود مردم هم واکنش نشون بدن دیگه. چون ببین دقیقاً الان ترکیه اینجوری نیست، یعنی واقعیتشو بخوای. بله اینجا هم بیمارستان‌های دولتی که حالا مجبورن به همه و یا به تعداد بیشتری سرویس بدن یه نامنظمی‌های توش داره، اما شما باید وقتی این سرویسی که حق شهروندی شماست و یا به هر شکلی که شما برای این سرویس دارین یه یا زمانتون یا مالی دارین خرج میکنین و یه حقی دارین از گرفتن اون سرویس، اون باید یه استانداردی داشته باشه. الان تو ترکیه رو مثال نمیزنم در زمینه‌ای که تو از ایران بخواد تو این زمینه خیلی پیشرفته باشه، نه، اما وقتی اینجا این داستان درسته و اگه شما مریضتون بیشتر از نیم ساعت 40 دقیقه دم در منتظر بذارین میره، یعنی چون هم آلترناتیوهای دیگه‌ای داره بره این چیز بگیره، هم انقدر برای خودش احترام قائله و میره.
و به خاطر همین شما هم به مرور زمان یاد میگیرین که این داستان خودتون درست بکنین. البته از اولش باید درست باشید، اما اگه بالاخره ساختار باید درست باشه. ولی درست میگین که مردم هم یعنی عادت کردیم دیگه، رفتیم ذیل این چارچوب قرار گرفتیم که خب اگر زنگ میزنیم پزشک با همچین چیزی مواجهیم، بنابراین دیگه از قبلش خودمون آماده میکنیم. برگردیم سر صحبتمون. توی آماری که داشتیم با هم بررسیش میکردیم یه نکته جالب دیگه هم هست که یه چالشی تو ذهن من ایجاد میکنه. این که گفتی خانوم ها به ویژه توی ایران به خاطر حجاب، خب اون بخشی از صورت که بیرونه میل به نشان دادن زیبایی داره زن قاعدتاً، خب در مرکز صورتشه و سعی میکنه که اون رو بهبود ببخشه شرایطشو. یا آمار عجیب دیگه هم من توی در حقیقت مقیاس جهانی دیدم، این که بین 86 تا 90% جراحی‌های زیبایی برای خانم هاست، بین 10 تا 14% برای آقایون. اینو چطور بررسی میکنی؟ اینو اول این آمار رو در زمینه راینوپلاستی بهت بگم. در زمینه راینوپلاستی الان بین یعنی 1:3 و یا 1:4 حدودا برای راینوپلاستی بین خانم و آقایون. اگه کل جراحی زیبایی رو بخوای نگاه بکنی تو این داستان، خب اولا که یکی از بیشترین، یعنی توی 5 تا عمل اول زیبایی که تو دنیا خیلی انجام میشه، معمولا عمل پروتز سینه، عمل راینوپلاستی و عمل حالا ابدومینوپلاستی برای هیکل تراشی، پیکر تراشی. درسته؟ آره به فارسی میشه پیکر تراشی. راحت باش، همون از اگه انگلیسی استفاده بکنی چون مدت‌های مدیدی ایران زندگی نکردی درک میکنه. خب این داستان این معمولا خب در کنار راینوپلاستی که بیشترین عملایی که انجام میشه عمل پروتز سینه است. خب واسه همین این آمار رو اگه بخوای کلیشو نگاه بکنی خیلی میره بالا. برای خانم‌ها ممکنه این آماری که میگی درست باشه، اما در زمین راینوپلاستی نه، اینجوری نیست. یعنی آقایون بین 30% 25 تا 30% مریضا معمولا آقایون هستند و همین آمار داره بیشتر هم میشه. ریت یک جراحی توی برای خانم ها همین راینوپلاستیه، برای آقایون هم همین راینوپلاستیه. ریت یک جراحی زیبایی. من برگردم به تجربه خودت. یه سوالی دارم که احتمالاً ممکن از منظر شخصی لازم باشه بهش جواب بدی، چون احتمالاً بهترین آماری که داری آمار شخصیه که میتونی بهش مراجعه بکنی. تمام بیمارایی که میان به درخواست جراحی بینی میدن معتقدی واقعا بهش نیاز دارن؟ نه فقط از منظر ترمیم و این مسائل ها، ممکنه طرف انحراف بینی داشته باشه و اینا رو فقط نمیگم، حتی زیبایی فکر کن نیاز دارن همشون؟ ببین تجربه شخصی منو اگه داری میپرسی، در زمینه مریضایی که من تو طول این سالها اومدن و از من درخواست کردم برای این عمل و داریم در مورد ترکیه صحبت میکنیم، خیلیاشون واقعا نیاز داشتن. حالا چرا اینو میگم؟ اولا که داستان عمل زیبایی بینی تو ترکیه به تازگی انقدر ترند شده، یعنی شاید بگم 10-15 ساله که مردم انقدر مثلا حالا درخواست این عملو دارن و کلا این یه موضوع دیگه هم که هست اینه که تو خاورمیانه این عمل خیلی زیاد انجام میشه. بالاخره یه تاثیر نژاد ما به روی آناتومی صورتمون هم داره و این احتیاج رو بیشتر داریم ما. این واقعیت داستان. یه آمار کلی تو دنیا بگم، اگه بخوایم کلا اشخاصی که میان عمل راینوپلاستی انجام میدن به 3 دسته تقسیم بکنیم، البته اینا رو یه قسمتایش رو هم اوورلپه و ممکنه این دلایل 2 تا 3 شامل 2 تا شاخه بشه. 30 تا 40% به علت مشکلات فانکشناله که میان، یعنی تنفس و این داستان، و عمل راینوپلاستی هم انجام میشه. نزدیک به 60 تا 70% این اشخاصی که میان به علت خواسته به زیبایی میان اینو انجام میدن. بین 10 تا 15% هم مشکلات روحیه، مسائل روحیه تو این داستان. حالا توی ترکیه آره این واقعا خیلی از مریضایی که میان تو اتاق من، اگر فقط بخوایم ظاهر بینیشون رو روش صحبت بکنیم، میبینی که بینی هایی که واقعا مشکل دارن و من خودم رو جای اون شخص بذارم، منم به این عمل فکر میکنم، میان اینو انجام میدم. این برای تجربه منه که داری میگی.
اما آمار کلی یه ذره خب متفاوت تر از این داستانه. این بستگی به داره که شما تو کجا دارین کار میکنی، به چه گروه هم مریضایی دارین سرویس میدین. اما تو ترکیه مریضایی که بیاد ظاهری واقعا مشکلی نداشته باشه و برای عمل زیبایی اومده باشه تعدادشون کمه، خیلی زیاد نیست واقعیتشو بخوای. اما مثلا میگم من در مورد مقاله و چیزایی که تو ایران میبینم اون یه ذره بیشتره. اون یه حالتی که انگار یه قسمتش اجباره، انگار باید این عمله بری انجام بدی و تاثیر جامعه است، فشار خیلی خیلی تاثیر جامعه است و تاثیر جامعه، اون نیاز به تایید شدن از طرف جامعه، الگو برداری از یه سری از اشخاص تاثیرگذار. حالا این داستان سوشال مدیای مردم هم خیلی این داستان تاثیر داره، این مردم این یه موضوع جداست. اما تو ترکیه اینو میبینم که منطقی تر تصمیم میگیرن در مورد این عمل. اینو میتونم بگم. گفتی 10 الی 15% افرادی که مراجعه میکنن برای جراحی بینی به واسطه عوامل روانشناختی میان و درخواست میکنن. این ممکنه 10-15% بین 100% کم به نظر بیاد، ولی خیلیه، خیلی عدد عجیبیه. واکنش پزشک بهشون چیه؟ یعنی توی همچین شرایطی شما پروتکل خاصی دارید؟ اولا که بله واقعا همینه آمارش، و اینم اگه بخوام یه تعریف کوتاهی ازش بکنم اینه که مریض نمیاد و مشکل ظاهری بینیشو جوری که من دارم میبینم به همون واقعی بخواد تعریف بکنه و من بدونم چی میخواد از این عمل. یعنی مریض هدفش تغییر شکل بینیش نیست، یه سه فراتر از این داستانه، یه نقطه خیلی بزرگتره براش تو زندگیش، یه سری چیزا رو گذاشته بر اساس تغییر شکل بینیش. مثلا میخواد یه زندگیشو تغییر بده، میخواد ازدواج بکنه و یا مریض تنها عامل مؤثر همین شیپ و شکل بینی. بله کاملا اینجوریه. یعنی انتظار مریض از اون عمل بیشتر از ظاهر بینی تأثیراتیه که فکر میکنه بعد از این عمل علاوه روحی و روانی خیلی برش قرار مثبت باشه. اینا به نظر من خطرناکترین مریض ها هستن، هم برای خودشون هم برای پزشک. پروتکلی که برای این داستان وجود داره، اولا که باید بله ما توی درسامون، توی واحدامون، توی سمینارامون در مورد این صحبت میکنیم که چه مریضی رو نباید عمل کرد. اما متاسفانه این داستانو اول من به قول معروف سوزن رو به خودمون بزنم تو این داستان. کاش همه پزشکان این پروتکل رو رعایت کنن برای کمک به مریض. اما عملهای زیبایی چون یه بخش بیزنس و تجاری این داستان خیلی داره بولد میشه تو این موضوع، اگر شما بخواین این مریض رو به این شکل غربال بکنین ممکنه کار درست دارین انجام میدین، اما به خاطر نگرانی از دست دادن مریض خیلی از پزشکان این کار رو انجام نمیدن متاسفانه. این واقعیتی. من برای خودم یه سری کریترایی دارم، یه سری تریکایی دارم توی داستان که مریضی که احساس میکنم هم برای خودش هم برای من قرار مشکل ساز بشه رو اونا رو سعی میکنم با اون پارامترها انتخاب بکنم. بعد به یه بهونه‌ای با یه ملاقات دومی براش میذارم، باهاش صحبت بیشتری میکنم. تریکا رو رو کن ببینم چیکار می‌کنی. ببین تریکا رو کردن که مثال اولا که یه سریاشو خب خود مریض به زبون میاره واقعا، مثل همین داستانی که الان بهت گفتم. مثلا مریض خیلی با تمام اون صداقتش میگه آقای دکتر میخوام در واقع عمل کنم ازدواج بکنم. خب منم بهش میگم که من نمیتونم گارانتی این داستان رو به شما بدم. این یه موضوع و یا یه تغییری که میخواد انجام بده. این یه گروه هست مریضان. یه گروه اشخاصی هستن که با یه عکس و یا یه تصویری میان و به جای تغییر بینیشون میخوان شبیه یک نفر بشن. اینا مریضای خطرناکی هستن. شاید برات عجیب باشه اما اگر درصد اینا در زمینه کدوم مریض مناسب نیست واسه این عمل بخوای نگاه بکنی، میدونی شاید بدونی که مردا خطرناک‌ترن تو این داستان. جدا؟ بله. یعنی ما
وقتی مریض مرد داریم روش خیلی بیشتر سعی میکنیم باهاش صحبت بکنیم و ببینیم واقعا آمادگی این عمل رو داره و یا خواسته‌ای که داره خواسته واقعیه. ببین من هیچ وقت به مریضام یه خیال نمیفروشم، اما هیچ وقت مریضی که خیلی هم خیال پرداز باشه من نمیتونم عملش بکنم، چون نمیتونم به اون نتیجه برسم و مردا این داستان خیلی بیشتر دارن. خانم‌ها تو طول نوجوانی و یا حالا کودکی تا وقتی هم بزرگ میشن خیلی با صورت خودشون نگاه میکنن، تو جلو آینه هستن آرایش میکنن، یه سری از نقصای صورت خودشون میدونن و بخاطر انتظارش هم نسبت به چیزی که در مورد خودشون میدونن میان چیز میکنن، بالانس میکنن. مردا اینجوری نیستن. مردا یکی از دوستاشون بهش گفته که تو خیلی خوش تیپی، فقط ایرادت بینیته. خب و ایشون وقتی ما داریم مثلا کار فتوشاپش انجام میدیم که تصمیم بگیریم برای عملی که میخوایم براش انجام بدیم، تازه یه سری از موضوعات و مشکلات اونجا متوجه میشه و بعد از عمل مردا واقعا بعضی از مریضای مرد خیلی روی میلیمتر و تقارن و اینا یه سری حساسیت عجیبی نشون میدن. اما این مریضا رو بله میگم من شخصا با یه سری تریکا سعی میکنم اینا رو جداشون بکنم. اینا خب قسمت تجربی داستان. اما اگر اینو بخوای به قسمت علمیشو نگاه بکنیم، اینو هیچ کی انجام نمیده، اما بله یه پروتکلی هست برای این داستان. چرا انجام نمیده؟ اول اینو بگم. خیلی پزشکا چرا این کار انجام نمیدن؟ اولا اینکه خیلی شدنی نیست، یعنی خیلی ایدئاله این داستان، اما این خیلی شدنی نیست، مریضش از دست میده. یعنی مطمئن باش سطح لول و فرهنگ و سوادی خیلی از کشورها میگن بابا ولمون کن، چرا اینقدر دردسر درست میکنیم واسمون. اما به طور معمول شما اگه بخواید تو این زمینه یه مریض رو کاملا به طور پرفکت از قبل از عمل درست بخوای در موردش تصمیم بگیری، بله باید با روانکاو صحبت بکنه. یه سری تستایی هست، تستایی که لول تمایل مریض به دپرشن، به اضطراب اینا رو مشخص میکنه. یه تستای روانشناسی هست که میتونه انجام بده. یه تستی هست به نام MMPI و یه تستی هست به نام Body Dysmorphic Disorder، یه موضوعیه که شخص خودش رو چجوری میبینه و نازیبا بینی در خودش داره. یعنی بله اینو وقتی شما بتونید مشخص بکنید، مثلا شخصی که مشکل این دیسمورفیک دیزوردر داشته باشه، ایشون اون زیبایی که شما براش درست میکنین احتمال ندیدنش خیلی زیاده. یعنی بازم تو معیارش اونم زیبایی به نظر نمیاد. یعنی و شما وقتی بتونید اینو با یه تست علمی، تست اثبات شده اینو بتونی مشخص بکنی، اون مریض مناسب نیست واسه این عمل. اما آیا شما میتونین برای هر عملتون که میاد تو اتاقتون باتون صحبت میکنی؟ ببخشید جمله میگم، من واقعا دیدم به داستان هیچ وقت اینجوری نبوده و منو اینجوری هم میشناسن توی جامعه پزشکی که تو محیطی که من کار میکنم، اما من هیچ وقت تجاری نگاه نکردم به شغلم، اما همیشه تلاش میکنم که مریض رو درست راهنماییش بکنم. اما تو این صنفی که انقدر رقابت هم زیاده و یا هر کسی میخواد از این سفره یه قسمتی برداره، واقعیتشو بخوای این خیلی سخته، مریض از دست میده و نمیاد این ریسک انجام بده. یه نفر این پروتکل انجام میده از دست میده، اون بیمار که نمیمونه میره سراغ پزشک دیگری و کارشو میکنه دیگه. یعنی اینو من به وضوح من همکارایی دارم که اینو میگن که حالا عمل بشه بعدش با دردسرش کنار میایم. این خب دیده اشتباهیه، چون برای اون شخص هم میتونه خیلی مشکل ساز بشه توی این موضوع. من داشتم سعی میکردم تحقیق بکنم در زمینه این که کدوم مشکلات سایکولوژیک توی مردا و زنا باعث میشه که احتمال راضی نبودن از نتیجه عمل داشته باشن. توی خانوما همین داستان بادی دیسمورفیک دیزوردر، سعی کردم فارسی پیدا کنم، زشت انگاری. برای برای مردا هم مشکل نارسیسم یعنی خودشیفتگی. اینا معمولا تو مردا اگر این مشکل داشته باشن خیلی براشون سخته که از نتیجه این عمل راضی باشن. اما میگم
سخته. مریضه بین 18 تا 30 سال همیشه باید حواست بیشتر جمع باشه. آقایونی که تمام ظاهرا خیلی تناسب خوش تیپه اما دماغش خیلی ایراد داره. منو نشون نده، من اصلا تناسب ندارم. نه اوکی. خیلی خوب بود که اگه میتونستی منو مثال بزنی، ولی تنها چیزی که ندارم تناسب. اینا متاسفانه خیلی عجیب غریب داره پیش میره و حالا هی هم داره عجیب تر میشه. من یادم 10 سال پیش فوقش از 15 تا مریضم یکیشون یه عکس می آورد از دختر خالش میگفت من دماغ اینو میپسندم، اما آرش باور نمیدونم میشه. اما من الان مریضام میان با یه فیلتری از اینستاگرام و من نشون میدم، میگم من میخوام این شکلی بشم و این خیلی خیلی دیده عجیب و متاسفانه نادرستیه. این اتفاقا سوال داشتم، با کسی که انتظار عجیب و غریب داره، یعنی انتظار غیر واقعی از نتیجه جراحیش داره، چه جوری یعنی یه نفر میاد با یه انتظاراتی، یه پیش زمینه فکری داره، احتمالاً با یه عکسی با یه فیلتری میاد پیشت که اصلا امکان پذیر نیست همچین چیزی. چجوری متوجهش میکنه اینو؟ ببین با کمال احترام، یعنی در اون حدی که به عنوان 2 تا انسان حق داریم از جملات و کلمات اونجوری استفاده کنیم که بی احترامی نباشه اما من اینو به همین روکی که دارم میگم بهش میگم نمیشه، اینجوری نیست. دلیلش برات میگم چرا اینجوری نمیشه. یه دلیلی داره که بینی ایشون شبیه اون انتظارشون نمیشه. این میتونه ضخامت پوستشون باشه، میشه آناتومی صورتشون باشه. این فقط بینی یه عضو جدا نیست. شما مدل پیشونیتون، مدل چونه، اینا همش تاثیرگذار رو این داستان. بالاخره اینو براشون تعریف میکنم، توضیح میدم. تا حالا بیماری داشته که از نتیجه جراحیش راضی نباشه؟ 100%. چجوری برخورد کردی؟ ببین عمل ترمیمی یا ماش میگه عمل ریویژن، یعنی بیماری که عمل زیبایی بینی انجام داده و مجبور دوباره این عمل انجام بده. من اینو میتونم برات خودن 2 دستش بکنم. یه وقتی پلن و کارهایی که توی جراحی انجام شده از طرف جراح درست بوده، اما دوران هیلینگ، دوران بهبودی اون خوب پیش نرفته، چون پوست مریض و یا حالا بافت مریض، این میتونه، اینا معمولا ایرادای خیلی ریز و کوچیکیه که ممکنه پیش اومده باشه براش. این یه دسته از مریض. یه دسته از مریضام اینه که واقعا اصلا کار خیلی بدی ارائه دادیم، نتیجه پلنمون ایراد داشت، نتونستیم این کار رو انجام بدیم. با تمام صمیمیت هم دارم بهت میگم، من مریضی که اصلا نتیجه یه جوری باشه که قابل قبول نباشه اینجوری نداشت. اما عمل ترمیمی 100%. آمار عمل ترمیمی معمولش بین 10 تا 15%. یعنی میگن 10 تا 15% از اشخاصی که عمل راینوپلاستی انجام میشه احتمال اینکه دوباره یه ترمیمی، یه کاری بعد، یه جراحی کوچیکی بعد داشته باشن، این هست. من درصد عملهای ترمیمی شخصیم نسبت به این آمار کلی که میگم خیلی پایین تره، اما بله این همیشه وجود داشته. اما نکته این جاست برای من، اگر به یه شخصی که کار منو داره انجام میده، جراحی که من دارم انجام میده، شما بگین یه نمونه مثالی از موفقیت تو برام تعریف کن، میاد چی کار میکنه؟ معمولا یه بینی که اصلا ببینی که زشته رو، این که تبدیلش که ببینی خیلی زیبا رو نشون میده، این نمونه کار من. برای من یه اصل موفقیت، اینو جدی از صمیم قلب دارم میگم، من یکی از بزرگترین مثالا و زیباترین مثالایی که برای خودم تو لحاظ شغلی میتونم بزنم، من مریضی که عمل کردم و از نتیجهش به خاطر یه سری نکات راضی نبوده، روزی که قرار بوده بیاد با هم دوباره صحبت بکنیم در مورد ترمیم اون بینی، همراه با خواهرش اومده و خواهرش هم از من وقت عمل گرفته. این اون نشونه اطمینان و صمیمیت و اون چیزیه که باید بین پزشک و مریض وجود داشته باشه. شما مجبوری، نه فقط تو شغل من، همیشه باید پشت کار خودت وایسی و این کار رو انجام بدی. اما منم مریضایی بوده که نتونستم قبل از عمل متوجه بشم که این مریض درستی نبوده، و یا
من به نظر خودم کار خوب انجام دادم، اما ایشونو به اون نتیجه که میخواسته نرسوندم. بله 100% هممون داریم. واکنشت تو این موقعیت چیه؟ یعنی وقتی میان برای اینکه اعتراض بکنن به اینکه خب من از نتیجه ناراضیم، پروتکل چیه؟ بعد چه کرد بعدش؟ ببین اصل داستان جایی از اونجایی شروع میشه که شما اگر قبل از مریضتون به کاری که انجام دادین و به شخص به خودتون احترام بذارین، من همیشه اینو سالیان سالم انجام میدم، همیشه نتیجه دیدم تو این داستان. من هیچ وقت وای نمیستم مریض نارضایتیشو من بگه. من وقتی مریض رو معاینه میکنم، اگر یه قسمتی رو که به نظر من ایراد داره میبینم، می خودم بهش میگم. این اون قسمت اولیه که به نظر من مریض نیاز داره از شما بشنوه. یعنی چون معمولا اینجوری میشه که مریض یه نارضایتی داره میگه و شما به عنوان پزشک داری اونو قانع میکنی که نه اینجوری نیست. خب این نباید باشه واقعیتش. من همیشه مریضام میگم من 2 قول به شما میدم. تو اتاق عمل هر کاری که از دستم بیاد براتون انجام میدم و تو کل این دوره ریکاوری تا وقتی که از در اتاق من خوشحال بریم بیرون، من پیشتون هستم. و خیلی خیلی با درصد بالایی من مریضامو فکر میکنم به اون چیزی که میخوان میتونم برسونمشون. اما پروتکل اینه دیگه. پروتکل باید این باشه واقعیتش. بخوام یکی از موضوعی هم که به نظر من مهمه علاوه اخلاقی اینه که شما اگه خودتون میبینین که یه مشکلی هست که باید برای مریض حل بشه، به نظر من نباید انتظار مالی برای این قسمت ترمیم و این موضوع داشته باشین. یه موضوعی که مطرح کردیم بود که خب میتونی تشخیص بدی بیماران مشکل دار کیان طبق تجربه، یعنی چون انقدر به مراجعه شده بعد مدتی میتونی همون لحظه تشخیص بدی که خب این بیمار هم قرار بر خودش دردسر درست کنه بعد از جراحی، هم شما. و گفتی که 100% نیست، اما ولی با تخمین دقیقی میتونی تخمین بزنی. گفتی اون پروتکلی که یک تست مفصلی است که خب قاعدتاً انجام نمیشه معمولا، ولی خب با چه معیاری میخوام بدونم که تو اینو میفهمی؟ چه جوری میفهمی که این مریض مسئله برات ایجاد میکنه؟ ببین این همون داستانه. خب تجربه، نمیتونم یه پروتکل خیلی دقیق و خاصی برات بگم، اما خب این تجربه که خب تاثیرگذاره. یه سری از خصوصیات مریض که شما طبق تجربه میدونید که این گروه مریضا امکان مشکل ساز بودنشون هست. مثال دختر و یا پسرایی که سنشون خیلی کمه، و یا خانمایی که مثلا نسبت به سنشون وقتی میان تو اتاق ظاهرشون خیلی متفاوت‌تر از اون چیزی که طبق عموم جامعه شما انتظار داریم ببینید. مثال اینا یه گروه از این داستان. یه گروه دیگه وقتی مریض شروع میکنه برای شما تعریف کردن که چی میخواد، شما میبینید که اصلاً با چیزی که هست هیچ تطابقی نداره تو این داستان. بخاطر من اولا که تمام مریضامو 1 و یا 2 بار قبل از عمل حتما با هم یه سیمولیشنی انجام میدیم، حالا از طریق عکس رو عکسشون تغییرات انجام میدیم و اونجا خیلی عکس العمل مهمه. من مریض به تصویر نگاه میکنم، من مریض نگاه میکنم. این خیلی مهمه تو این داستان. یه قسمتش هم ممکنه واقعا مریض خواستهشو میگه و من بهش میگم نمیشه این داستان، یعنی به این نقطه نمیرسی. اونجا با هم دیگه شروع میکنیم صحبت کردن، دیل کردم. توی این قسمت ها طبق تجربت هم میتونی درست شاید تشخیص بدی، اما اشتباه هم میکنم. یعنی این چیز نیست که بتونی 100% بتونی بگی که بعد با نتایجش دست و پنجه نرم کنی ها. بله. بعضی وقتا مریض انجام دادین عملش، نتیجهش اوکیه، راضیه از عمل، تا الان همه چیزش اوکی پیش رفته. یه تغییری تو زندگی اون پیش میاد که یه دفعه با نارضایتی برمیگرده، دفعه پارتنرش پرشه بود تو نوکی دماغت یه مشکل داره، از اون بعد دیگه اون برای اون میشه یه موضوع برای معضل بزرگ. این هم میتونه باشه. اما قبل از عمل اینو واقعا تجربه میخواد تا بتونی مریض رو بتونی پیدا کنی که کی رو بعد عمل بکنی. حالا بیماری داشتی که بگه من همون بینی اولیمو میخوام بعد جراحی؟ من مریضی نداشتم که اینو بگه، اما مریضای ترمیمی داشتم که مخصوصا آقایون و حق داشتن، معمولا بیشترشون حق داشتن، چون خیلی بینی های فمیننی براشون درست شده، بینی های حالا شاید چی میگن زنونه مثلا براشون درست شده که بیان و این درخواست رو داشته باشن با عکس قبلیشون
و عملشون کردم و واقعا خوشحالم شدم. بین میزان تحصیلات و درخواست برای عمل جراحی زیبایی تناسبی هست؟ من توی تجربه خودم این چیزی نیست که بتونم جوابش مستقیم بدم، چون من در زمین مریضام خب پس همشون میزان تحصیلاتشون نمیپرسم واقعیتش بخوام. اما در این زمینه وقتی یه چند تا مقاله و یا حالا آمار رو نگاه کرده بودم، از دو زاویه میتونی به این داستان نگاه بکنی. یکی این که میزان تحصیلات شاید نه در زمینه درخواستشون، اما در زمینه تصمیم گیری درست‌تر، وقتی میزان تحصیلات بالاتر باشه اون اشخاص تصمیم درست‌تری میگیرن برای انجام دادن عمل زیبایی، چون تحقیق میکنن قسمت‌های مثبت و منفیشو میتونن درست ارزیابی بکنن. یکی هم میزان تحصیلات رو اگر بتونیم بگیم که غیر مستقیم ربطی هم به پوزیشن سوشیو اکونومیک مریض داره، یعنی قدرت مالی بیشتری میتونه برای مریض داشته باشه، اونا خب دستشون به عمل بیشتر و این میتونه تاثیرگذار باشه تو این داستان. من فکر میکنم میزان تحصیلات وقتی بالاتر باشه مریضای درستری با تصمیم بهتری میان این عمل انجام. یعنی میگه هم تصمیمشون برای انجام عمل بهتر، هم انتظاری که از نتیجه دارن. بله، یعنی انتظارشون قابل منطقی تره، هم در زمینه چیزایی که میخوان انتظار دارن، هم در زمینه چیزایی که میدونن نمیتونن انتظار داشته باشن. مریض قبل از اینکه بیاد پیش شما انگار 50% کار خودش حل کرده. این مهمه تو داستان. یعنی اون فرایندی که باید طی بکنی که اگر نیاز نیست قانعش بکنی که نه رأیشو بزنی و اینا رو دیگه کمتر باش مواجهی. یکی هم در زمینه لول اجتماعی مریضا هر چقدر موفق تر باشن، تحصیلاتی و یا حالا پوزیشنی بیشتر بالاتر باشن، اونا معمولاً برای یه سری از نقصهای خیلی کوچیک نمیان این عمل انجام بدن. اونا با خودشون بیشتر تو صلحن، یعنی میزان رضایتشون از خودشون بیشتر و یا براشون اون پوینت اصلا مهم نیست تو زندگیشون. چه عجیب. با یکی از مهمونامون صحبت میکردم، فیلسوف بود، آقای علی شاهی، و راجع به خرافات که صحبت میکردیم به این برخورد کردیم، دقیقا به همین موضوعی که الان اشاره کردیم. اینکه یکی از دلایلی که مردم به خرافات رو میارن عدم کنترل روی زندگیشونه، چون پشت همه چیز یه عاملی حس میکنن که میخوان برن شناساییش بکنن. برای بعضیاش عامل پیدا نمیکنن، عامل تولید میکنن. و اونجا اتفاقا به این موضوع پرداختیم که چی میشه هرچی بیشتر مردم درگیر فقر میشن تمایلشون به خرافه بیشتر میشه. مثلا پاسخ خیلی جالبی به این سوال دادیشون. گفت چون میزان کنترلشون رو زندگیشون کمه، و چون میزان کنترلشون روی زندگیشون کمه، یه آدمی که یه مقداری متمول هست کنترل بخش‌های عدیده‌ای از زندگیش دستشه، بنابراین نیاز نیست براش دلیل بتراشه، حلش میکنه. درست. یعنی با خودشون بیشتر تو صلحن. تو این زمینه هم در زمینه شغل منم اصل به نظر من یکی از مهمترین نکته اعتماد به نفسه و من اینو هم تاثیرهای خیلی قشنگ برای خودم خیلی جذاب و دیدم توی مریضام. که ببین مثلا من با یه مریض صحبت میکنم که واقعا وقتی یه ذره در مورد زندگیش متوجه میشم میگم که خیلی شخص موفق و اوکی و خیلی قابلیت‌های مختلف داره، اما نیاز به یه محرک داره تو این داستان. مثلا عمل زیبایی بینی انجام میده و بعد از اون خیلی حال و روحیش و مدلش و اعتماد به نفس خودش خیلی تغییر میکنه، خیلی خوشحال‌تر میتونه باشه. اما خیلی از مریضایی که عمل زیبایی انجام میدن برای کسب اعتماد به نفس تو این داستان، چون شما از اون عمل زیبایی که انجام میدین باید یه انتظاری داشته باشی. اون انتظار چیه برای شما؟ یعنی شما اگه بینیتون زیباتر باشه چی به شما داره میده؟ شما اگر هیکلتون و یا پروتز سینه بذارین، سینه کوچیک سینه بزرگتر بکنین، یه انتظاری دارین از این داستان دیگه، و اون انتظار چیزی نیست که ربط به خودتون داشته باشه. نیازتون به چیزی که دارین
نسبت تایید بقیه است. بله، تایید بقیه، تایید جامعه. برای اون تعریفی که از زیبایی برای شما شده خودتون شبیه تر بدونین به اون تعریف. به اون تعریف زیبایی ایدئال میرسیم. سوالمو فراموش نکنم. یه سوال دیگه هم تو همین زمینه دارم. بین تمایل به دین و آیین و درخواست برای جراحی زیبایی نسبتی هست؟ من اینو باز در مورد ترکیه برات تعریف کنم. خانمایی که توی ترکیه از محجباً از روسری استفاده میکنن، اینا رو شما میتونید به دو گروه مختلف، خیلی سیاه‌سفیده. یک، به دلیل همون مقدار صورتشون که دیده میشه اون نقص توی بینیشون رو بیشتر میبینن و یا خیلی تاثیرگذارتر میبینن و تمایل دارن به این عمل انجام دادن. اما مخصوصا تو ترکیه این خیلی خیلی ها شنیدم این داستانو ربط به اعتقاداتشون داره که عمل زیبایی بینی رو گناه میدونن. من چرا دقیقا؟ بگم عین جمله رو بگم. من پرسیدم گفتم داستان چیه؟ اینا گفتن که میگن خدا موقع خلق انسان بیشترین عضویی که براش وقت گذاشته بینیه و با چه معیاری؟ نه به خدا دارم میگم آرش به خدا دارم میگم. نه میخوام بدونم معیار چی بود آخه. من میگم تو چرا روی اون مثلا وقت گذاشته؟ تو پشت دوربین من میشناسی چجوری آدمیم. اما من خیلی اشخاص مختلفی با طرز زندگی و استایل زندگی مختلفی میان توی اتاقم و به همشون بی نهایت احترام میذارم. یک گروه میگن که گناهه. واسه همین اینم جالبه باید بدونی اونایی که دلشون میخواد ظاهر بینیشون تغییر کنه اما نمیخوام گناهکار باشن، میان یه جوری با التماس تو چشم من نگاه میکنم وقتی دارم معاینه‌اش میکنم که خدا کنه بگی یه انحراف بینی، یه چیزی، یه مشکلی به یه مشکلی هست. بله این یه گروهن. چقدر عجیب. نمیدونم تاثیر مستقیم چقدر داره تو این داستان یا نداره، اما اگه شما حساب بکنید تو خاورمیانه این خیلی بیشتر داره این عمل انجام میشه، پس من فکر نمی کنم خیلی بی ربط باشه. من فکر نمی کنم خیلی بی ربط باشه. میتونه یکی از آثاری باشه که میشه بررسیش کرد، ولی خب از یه جنبه دیگه عجیب میشه. این که شما میگی یکی از دلایلش که منطقی هم میگی اینه که طرف تایید میخواد از جامعه و یکی از اصولی که دین هم دنبالش میره اینه که خیلی دنبال این نباید شما باشی، به ویژه در زمینه زیبایی. این خیلی تضاد عجیبیه برای من. یعنی میگه شما زیبایی تو نباید نشون بدی، یعنی باید بپوشونیش چون این محرکه. به عنوان مثال، حالا مفصل بحث راجع به این چیزا که اصلا عجیبه واقعا. ولی از اون ور گویی که این برعکس عمل میکنه. پس یعنی اون چون نمیتونه چیزی رو نمایش بده، نمیتونه اون میل به نمایش زیبایی رو یه جوری راضی بکنه چون سرکوب شده از جای دیگری، همون اندک باقی مونده ای که بیرونه و میشه تماشاش کرد رو میل پیدا میکنه که تغییر بده، به ایدئال نزدیکترش بکنه. خیلی عجیبه. ببین من اصولا همیشه تو زندگیم سعی کردم در زمینه موضوعی که خیلی اطلاعاتم کامل نیست و یا در موردش تحقیق نکردم این صحبت رو نکنم، اما اینو خواهشم رفرنس قبول نده این جمله، اما چیزی که حداقل در مورد جامعه ترکیه میدونم، جامعه ترکیه هم جامعه مرد سالاره. خب و معمولا این که زیبا شدن خانوما تایید بشه از طرف جامعه، نه از طرف جنس مخالف، یعنی این زیبا دیده شدن از طرف جنس مخالف براشون مهمه، اهمیت داره. چون من فکر میکنم خیلی ناخواسته این توی ریشه توی خانوما اینجا شکل گرفته که یکی از مهمترین نقاط قدرت یه خانم و یا مطرح بودنش زیباییشه فقط، در صورتی که توی کشورهایی که خانوما پوزیشنشون تو جامعه، اکتیو بودنشون، اهمیتشون، تاثیرگذار چیز دیگه‌ای هست، برایشون تایید شدن از طرف جامعه از پوینت زیبایی خیلی فکر نمی‌کنم انقدر اهمیت داشته باشه. یا جنبه‌های دیگه‌ای هم داره. یه زن میتونه شاغل باشه، تو حرفه خودش درجه 1 باشه و این تایید اجتماعی میده بهش. همون
مگه چی باعث میشه که این نیاز تو مردها کمتر باشه؟ شاید یکی از دلیلش نفوذ بیشتر مردها تو جامعه است دیگه. اون تاییداتی که میخوان رو میگیرن احتمالاً. از حالا اینکه ممکنه به دی ان ای اونم خیلی مربوطه که هر کی دنبال چیه دقیقاً، یعنی این مرد و زن، البته خیلی نمیخوام جنسیت زدش بکنم بحثمون رو، ولی دنبال چی ان، ولی این درسته این حرف. این خیلی مهمه که شما، من فکر میکنم علاوه زیبایی و یا اون چیزی که شما به عنوان چه مرد چه زن احتیاج دارین علاوه روحی که گرفته بشه، چه از طرف خانوادهتون چه از طرف پارتنرتون و هر چه دیگه، این اگر درست داره تامین میشه، شما شاید برای اون گروه 10-15% که صحبت کردیم، دارم میگم اینو، شاید نیاز به این نداشته باشین که همچین تلاشی بکنین. من اینو مثاله خیلی مختلف عجیب غریب دارم، من نمیدونم چرا برای تو برنامه آره حتما بگو، جذابه برای مخاطبمون. من یکی از دردناکترین مثالایی که دارم بگم. من یه خانم 52 ساله رو عملشون کردم و واقعا بینی سختی داشت. به خدا تو برنامه تو تعریف نمی‌کنم، خدا نتیجه خیلی خیلی اوکی بود. ماه سوم عملش برای کنترل اومده بود. قبل اینکه بیاد تو اتاق من، اسیستان من عکسشون رو میگیره از زوایای مختلف که ما بتونیم فالوآپشون داشته باشیم. بعد اسیستان من قبل از مریض من تو اتاقم گفتش آقای دکتر عکس‌ها رو آوردم، فقط فکر کنم مریض خیلی ناراضیه. گفتم چرا؟ گفت چون موقع عکس گرفتن داشت گریه میکرد. اومد تو اتاق و نشست و گفتم که سلام، چرا اینجوری، چرا گریه میکنین، مشکلی دارین و اینا؟ گفتش نه. گفتم بینیتون رو دوست ندارین؟ گفت نه. گفتم جاییش هست که خوشتون نیاد؟ گفت نه من خیلی بینی رو دوستم. گفتم که خب پس مشکل چیه؟ گفت اما من هنوز شوهرم شبا خونه نمیاد. ببین این خیلی دردناکه که شما اولا بیای به این نتیجه برسی که دلیل رابطه و یا ازدواج و یا مشکلاتی تو ازدواج داری و انقدر انقدر حس بیچارگی که اینو بخوای ربط بدی به ظاهر بینیت و بیای برای این یه همچین عملی بشی و انتظار داشته باشی این موضوع با این حل بشه، انقدر نتونی واقع بین باشی به داستان. ببین من این جمله یکی از مریضان به من میترسم بگم، بعد در مورد خودم حس بشه، من واقعا آدم خیلی تو چارچوبی تو این زمینه، اما من اینو 2-3 بار برام این داستان پیش اومده که مریضی که مثلا میگم من 3 ماه بار بعد میدیدمش، زودتر از دوران کنترلش اومده و من همش بهش گفتم مثلا زودتر اومدین مشکلی دارین یا نه. با یکیشون یه ذره صحبت باز شد، طولانی‌تر صحبت کردم و اینا، یه هم جمله گفت، ببین واقعا این جمله دردناکه، و گفت آقای دکتر من فقط وقتی میام پیش شما، وقتی منو معاینه میکنین در مورد بینی من دارین صحبت میکنین، میگین آها چقدر بهت اومده، چقدر قشنگه، من خیلی این موضوع رو دوست دارم، ازش تعریف شدن و اونو دیده شدن و ببین اینا تاثیراته که متاسفانه ما باش روبرو میشیم، اما نه مریض مقصره نه پزشک وقتی عملش میکنه مقصره، اما اینا هست. یعنی اینا چیزاییه که دلایلی که مردم میرن دنبال عمل زیبایی، اینا هم هست. ما داریم صحبتمون 20% رو میکنیم. بله یه گروه خیلی عمده فانکشنال و به حق این احتیاجو دارن. الان توی دوره‌ای که مردم خودشون بیشتر دارن میبینن. آرش یه مثالی برات بزنم، توی دوره کووید، تو دوره کرونا، خب مقدار عمل زیبایی بینی 8.5% افزایش پیدا کرد. و میگن زوم افکت. زوم افکت یعنی واقعا به خاطر آنلاین مردم صورت خودشونو دیدن. این تاثیر رو، این علمیه این چیزی که دارم میگم، این انقدر تاثیرگذار بود تو این موضوع. این دائما هی با وبکم که خودشون رو میبینن هی به نقص ها بیشتر توجه میکنن. بله با از سال 2010 سوشال مدیا، مثلا پلتفرمایی که تصویری خیلی داره بیشتر میشه، دقیقاً با مقدار، یعنی اون روند اضافه شدن اشخاصی که از این پلتفرم استفاده میکنن یه روند خیلی موازی داره با مقدار تعداد درخواست عملهای زیبایی که به صورت ربط داره.
یعنی سلفی افکت، زوم افکت، اینا چیزایی که علاوه علمی ما داریم در موردش حرف میزنیم الان. اما اینا اوکی میتونه این باشه که بله مریض خودشو بیشتر میره و به حق این احتیاجو داره، یا هم این که از اونجا تأثیری که داره برمیداره داره خودشو داره سعی میکنه شبیه اون چیزایی که از اونجا میگیره. اشخاص تاثیرگذار توی سوشال مدیا به همون فیلترهایی که اونجا هست، استفاده از فتوشاپ وقتی میخواد یه عکس خودشو شیر بکنه شبیه کسی دیگه بودن، اینا چیزای ناسالمیه، اینا درستی نیست. شهرز ما با خودمون بودن چه مسئله‌ای دقیقاً داریم؟ یعنی چی درون ماست که با خود ما در تضاده؟ یعنی چرا مشکل رو فقط از ظاهر میبینیم؟ ببین ظاهر خب بالاخره یه تعریفی ما همش تو ناخودآگاه خودمون تو جامعه از زمینه در مورد ظاهر زیبا چه برای مرد چه برای زن میشنویم دیگه. بالاخره این یه واقعیته. یعنی من قدم 1.70، خب من همیشه یادم میاد که من تا دوم سوم راهنمایی و به خاطر حالا موضوعی که چه تو خانواده به شوخی و یا چه حالا توی مدرسه و یا هر موضوعی که بود، من تا دوم سوم راهنمایی واقعا جلوی آینه قدی وایسادن دوست نداشتم. میدونی منظورم چیه؟ چرا؟ چون برای من تعریف شدهش قد بلند خوب بودنشه و یا موی پرپشت و یا نمیدونم هیکل. این یه سری چیزایی ناخودآگاه ما برامون تعریف میشه تو این داستان. خب این همیشه وجود داره. یا شما باید لول سطح فرهنگیتون، دیدتون باید اونقدر وسعت پیدا کنید که متوجه بشین که اینا اصلا هیچ تاثیر و پوینت های مهمی نیست تو زندگیتون. ها چیزایی که دارین و میتونین بهبودش بدین، مثل اینکه بله اوبزیته، چاق شدن چیز خوبی نیست، اما همه قرار نیست که مدل همه عضلاتشون اوکی باشه، همه سیکس پک داشته باشن. نه، اینی که شما این تاثیر رو بگیرین و سعی کنین وزنتون و سلامتی بدنتون دقت کنین، این چیز اوکیه. اما اینی که اگه شما هیکلتون اینجوری نشه، از خودتون ناراضی باشین، حالا اگه نمیتونم بهش برسم برم پیکر تراشی بکنم برای اینکه به اون نقطه برسم. 100%. یعنی این داستان. اما اینم بگم از این خلای روحی که انسان‌ها دارنم جامعه حداقل صرف جامعه پزشکی از این استفاده میکنن. اصلا یه چالش اقتصادی به حساب میاد این تو جامعه دیگه برای پزشک. وقتی همچین نیازی رو میبینه یه مقداری عمیق‌تر که بهش نگاه بکنی، این که آیا حتی میشه این گونه نگاه کرد. چون من الان دارم میبینم دیگه، شما شبکه‌های اجتماعی رو که میبینی معمولا اینفلوئنسرها خیلی مخاطب عملهای جراحی زیبایی هستن و به ویژه توی سوشال مدیای ایرانی نگاه که میکنی میبینی که معمولا جزو تبلیغاتی که انجام میدن جراحای زیبایی هستن و نه تنها احتمالا جامعه پزشکی این خلأ رو شناخته، بلکه من احساس میکنم جاهای لید هم میکنه. یعنی این نیاز رو به شما نشون میده و بعد ازش بهره برداری میکنه. یعنی به شما این نیاز رو نشون میده، ممکن شما حسش نکرده باشی ولی مواجه میشی با اینکه یه همچین چیزی هم هست، این نیاز رو میذاره جلوی چشم شما و ازش بهره برداری میکنه. ولی خب این تو همه حوزه هست، یعنی نمیشه اینو از چشم جامعه پزشکی نمیشه فقط دید واقعیتش. ببین حرفت کاملا درسته و در ادامه صحبت اینم بگم کلا فضای مجازی در هر زمینه‌ای یه همچین کاری یه هم تاثیر رو ما داره. رسیدن به اون نتیجه مطلوب خیلی آسون نشون میده به شما و همیشه نتایج مطلوب به شما نشون میده. خب این اگر تو زمینه حالا خرید و پوشاک و نمیدونم تعطیلات و اینا باشه، ممکنه شما با یه آزمون و خطایی اون تجربه به دست بیارین و حالا اطمینان نکنید دیگه به اون. اما در زمینه عمل زیبایی این چیز اینجوری نیست. یعنی هیچ کسی، هیچ پزشکی نمیاد یه بینی که بد درست کرده و یا یه کامپلیکیشن در مورد عمل زیبایی که پیش اومده بیاد تو صفحش بذاره و ارائه بده. این یه واقعیتیه بالاخره. یعنی بایس داره دیگه، چیزی رو نشون میده که ترجیح میده نشون بده. بله این 100% این مدلیه و به خاطر همین اینم روی مردم خب خیلی تأثیر گذاره. اما اینو نمیتونم بهت بگم که اینا اصلا نباید باشه یا باید یه قوانینی برای این وجود داشته باشه. ببین اینشو نمیتونم تعریف کنم. سلیقه‌اش خیلی شناوری. چون منم انجام میدم. منم یه صفحه اینستاگرام دارم
منم نتایج عملمو و موضوعمو مینویسم میذارم، اما تبلیغ توی صفم برای اینکه بیاین این کارو انجام بدین نکردم. من هیچ وقت مریضی که تو اتاق اومده تا قبل از اینکه خودش موضوع زیبایی رو بخواد باز بکنه، داریم یه صحبتی میکنیم، من هیچ وقت برای اینکه اون مریض رو هدایت کنم به سمت عمل زیبایی من این موضوع رو باز نکردم. اما اینم با واقعیت بگم، ببخشید اما مجبورم اینو بگم، خیلی از پزشکان این کارو میکنن، شروع میکنن یعنی سر اون صحبت رو باز کردن و این میره تو مغز مریض و این تاثیرگذاره خیلی تو این به وجود میاره، بعد ازش بهره برداری میکنه. بله این بازار هی داره سعی میکنن بزرگترش بکنن. قبلا شما در مورد باتاکس و یا حالا فیلر و اینا چی میدونید؟ در مورد باتاکس این بود که آقا شما خانم‌ها به سنی میرسن یه ذره وقتی پوستشون و یا چروکای صورتشون زیاد میشه میرن باتاکس انجام میدن. الان اینو با خیلی سیستماتیک دارن به این نقطه میرسونن که شما از جوونی اگر این باتاکس انجام بدین در آینده هم این چروکاتون خط نمیفته. این چیه؟ این بازار رو وسیع کردن تو این داستان. یعنی وقتی شما قبلا متقاضیاتون 30 سال به بالا بود، 35 سال بالا بود، اینو شما دونین رو 20 سال 25 سال. در مورد فیلر هم همینجوریه. اینا سه قشنگه، مشکل نداره، اما باید درست استفاده بشه و باید هم سطح لول و این دید جامعه به این داستان درست بشه. هم به نظر من پزشکای ما میتونن یه ذره کمتر. بله ببین شما کار پزشکی رو نمیتونی برای درآمد انجام بدی. شما کارتو خوب انجام بدی این یه شغل درآمد هست برای شما. اما اگر شما اولویت بشه درآمدزایی، اون وقت یه سری از پایه‌های اصلی این شغل تو ممکنه دست بدی. تا حالا با بیماری مواجه شدی که پس از جراحی زیبایی دچار مشکل افسردگی و مشکل روانی بشه؟ اینو برای میپرسم که یه سری از منتقدا هستن که میگن اصلا جراحی بینی میتونه مشکلات روانی و اجتماعی بیشتری ایجاد بکنه تو جامعه. من نمیدونم چقدر این منطقیه. من هم چیزی نشنیدم، اما مثال در مورد افسردگی الان یه خورده بشه مثالی زدم در مورد خانمی. البته اون افسردگیش به خاطر عمل زیبایی بینی نبود، اما یه مثال خیلی جالب دارم. یه دونه دارم مثال، خیلی هم برام تجربه بزرگی بود، خیلی به من کمک کرد. من یه خانومی که مشکل بینی، ظاهر بینیش خیلی بد بود و ما میگیم چی؟ گوشش باز بود اینجوری و چونش خیلی عقب بود و من این سه تا عمل رو با هم انجام دادم، یعنی گوش و بینی و چونو. خیلی خوب شد، خیلی خوب. یعنی ایشون تو دوران ماه اولش هم که بودن 10-12 تا دوستاشون اومدن با من، رفرنس ایشون اومدن با من صحبت کردن. این خانم 1 سال قرص افسردگی استفاده میکرد، گفت خیلی قشنگه اما من خودم رو نمیشناسم تو آینه. این یکی از تجربه عجیبی بود برام و حق داشت. ایشون میگم من این همه سال آرایش میکنم، نمیدونم بعد حتی چجوری آرایش بکنم، خودم رو نمیشناسم تو آینه. بعد خدا رو به مرور زمان به این داستان چیز کرد، عادت کرد. اما این خیلی مهمه که شما برای خودتون غریبه نشین تو عمل زیبایی. بعضی وقت همیشه خواسته مریض اگر میدونین که بعدا میتونه براش مشکل ساز باشه، این علمی که به این که در آینده قراره چه اتفاقی بیفته شما به عنوان پزشک دارین و باید مسئولین که اینو برای مریض خیلی رک و واضح بگین. ببین مراجعانی که داشتی، خب هر کدوم با یه سلیقه‌ای و با یه انتظاری مراجعه میکنن بهت. از بین اینا یه بار برای همیشه من نمیدونم اگه میشه یه همچین کاری رو کرد، خب بینی ایدئال چیه؟ دقیقاً به چه بینی میگن ایدئال؟ ببین بینی ایدئال خب که این یه چیزی نیست که قابل تعریف باشه، اما من خیلی بینی خیلی عمل بینی فانتزی رو خیلی دوست ندارم. این سلیقه منه. اگر مریضم از من اینو بخواد و اون عمل علاوه فانکشنال و توی سالهای بعد براش مشکل ساز نخواهد بود، این کار رو براش انجام میدم. اما یه تعریفی هست برای تعریف بینی طبیعی. خب بینی طبیعی این معنی رو نمیده که اگر یه بینی خیلی قوس داشته باشه و سر بینی خیلی بالا باشه این بینی قراره غیر طبیعی باشه. برای من تعریف طبیعی بودن اینه که تطابق داشته باشه با بقیه اعضای صورت، با استایل اون شخص، با خواستش، با همه چی اون تطابق داشته باشه.
واسه همین بینی ایدئال برای هر کسی به نظر من جداگونه تعریف میشه، اما اصلی ترین ملاک که باید یه بینی ایدئال داشته باشه این که نفس بتونه بکشه. اول بعد از اون بینی شو خیلی نفس موضوع بکشه. میبینم که خیلی وقتی جراحی میکنن صداشون تغییر میکنه و مشکل تنفس شدید پیدا متاسفانه من خیلی از مریضام که از ایران برای عمل ترمیم میان پیشن این مشکل رو دارن. بیشترین شخصیتی که با عکسش میان پیشت میخوان شبیهش بشن کیه؟ من واقعیتشو بگم، من به مریضام میگم که لطفاً اگر میخواین با عکسی بیاین یا از پیج من یا از پیج پزشکا یه عکس انتخاب کنین و با اون بیان. اما خب تو هنرپیشه‌های ترک خیلی انتخاب میکنم میان دیگه. از هنرپیشه‌های ترک زیاد داریم. انجلینا جولی یکی از کسایی که خیلی با عکسش میان. بعد نه بیشتر میگم از عکس از اشخاص خیلی حال معروف دیگه اون داستان خیلی دیگه مد نیست. الان یه سری عکسایی که انتخاب میکنن از تو اینترنت میان، اما معمولا اون عکسایی که میارن از یه زاویه‌ای که اصلا نمیتونی متوجه بشی، با آرایش خیلی زیاد. اما اینو میتونم بهت بگم، هیچ مریضی رو ندیدم که با عکسی بیاد که اون شخص، حالا برای یه خانم اگه بخوام مثال بزنم، یه خانومی که بینیش خیلی قشنگ باشه اما خودش زشت باشه، هیچ وقت اینجوری نیست. همیشه عکس خانومای خیلی زیبا و آقایون خیلی خوشتیپ. این یعنی در واقع کلش رو میپسندم. من میگم آقای دکتر من اینو میپسندم، میگم اینو منم میپسندم. یعنی این داستان این یه موضوع دیگه است. یعنی این خیلی مهمه که شما متوجه بشین که اما براش توضیح میدم، یعنی میگم که چه فرقی داره، میشه نمیشه. اگه میتونستی یه شخصیت مشهور تاریخی رو جراحی زیبایی بکنی کی بود؟ ترکا یکی از مهمترین اشخاصشون تو تاریخ فاتی سلطان مهمته، کسی که استانبول رو فتح کرد و میدونی ایشون به دماغش معروفه چون فوق دماغ دراز به سمت پایینی داره. اونو دوست داشتم. بالاخره اون هر جا بگی من دکترم شهروز بوده فکر کنم خیلی طرفدار پیدا می‌کردم. اونو فکر کنم می‌خواستم همش بکنم. تا حالا بیماری داشتی که باید طرح خیلی عجیب و غریب، یعنی باید انتظار خیلی عجیب و غریب بیاد پیشت برای جراحی؟ یه دونه بیمار دارم که همیشه هم برام مثلا توی جمعای حالا خودمونی تعریف میکنم. یه آقا داری هنوز هست؟ الان حالا مثلا نزدیکاش الان میاد پیش من میره، اما اولین دیداری که با این آقا داشتم یه آقا پسر قد بلند فوق العاده خوشتیپ و با یه بینی خیلی تراشیده، اما بینی مردونه نیست، اما بینی خیلی زیبایی بود، بینی تراشیده و قوسدار و اینا. اومد تو اتاقم که من فکرم عمل شده ایشون، اومد نشست و صحبت کردم. گفتم جان دلم. گفتش که آی دکتر من میخوام بینیمو عمل کنم. گفتم قبلا عمل شدی؟ گفتم بینیت که خیلی خوبه. که گفت خیلی زنونه است بینی من. گفتم خب چه ایرادی داره؟ خیلی به صورت میاد. گفت نه آی دکتر ما تمام آشنا و فامیل ما تو کار تعمیرگاه ماشین و اینا داریم و کار مردونه و میتونم من اگه خواهی من میخوام رو دماغم یه قوزی اضافه بکنم. گفتم که اذیت نکن واقعا. گفت من واقعا دارم میام آقای دکتر. گفتم پسرم نکن. گفت آقای دکتر من فکرامو کردم. گفتم باش من یه دکتر روانشناس دوستم میفرستم برو با ایشون صحبت کن، اگه ایشون تایید کرد که شما لازم روانی اوکی هستی چشم من یه قوز بهش اضافه کنم. رفت اومد با تاییدیه. رفت و دکتر روان بله صحبت که دکتر گفت نه ایشون مشکلی نداره، ایشون یه قوز واقعا اضافه کن. بعد من یه قوز اضافه کردم. به خدا خیلی هم یعنی دماغش یه قوز اضافه کردم چون دماغشو در واقع علاوه ظاهری خراب کردم، اما ایشون اینو میخواست. یعنی این یکی از چیزا بود. احترام گذاشتی به درخواسته. بعضی وقتا هم من مریضای خب ترنس هم دارم، اما یه سریاشون خب اینو به میگن اولی که میان با هم صحبت میکنیم اونا رو کاملا متوجه میشم و تو اون مسیر صحبت میکنم، اما یه سریا نمیگن اینو و تو وسطای صحبتمون خیلی عجیب غریب پیش میره. یعنی من هی دارم از مثلا صحبت
بینی طبیعی مردونه اینا میکنم و مثلا فتوشاپ انجام میدیم نمیگه که ترانسکشواله، نمیگه و یا حال مثلا من و یا متوجه نشدم و یا همچین نمیگه، اون موقع مثلا روند صحبتمون یه ذره عجیب غریب پیش میره تا آخرش حالا به نتیجه میرسیم که مثلا من آخر میگم خب این که خیلی زمان است، میگه خب منم 3 ماه دیگه قراره اینجوری بشه، میگم اوکی پس حل مشکل نداره. بله اینا من دوستم خیلی کارم واقعا میگم با انسانا هر کدومشون برای من واقعا یه مدل دوست میمونم. من خیلی مدت طولانی مریضامو فالو میکنم و دوستای خیلی خوبی هم دارم از مریضام. فرض بکنیم که بینی زبون در می آورد میخواست یه شکایتی بکنه، به حرف می اومد، شکایتش چی بود؟ از کی شکایت میخواست؟ از هممون. بینی؟ آره. میگفت از من انتظارتون رو بیاریم پایین تر، احتمالا فکر کنم شکایت این بود. اما زندگیتون من نیستم اما به نظر من اگه بینی زبون در می آورد باید از ما تشکر میکرد، ما به هیچ عضوی اینقدر نمیرسیم. من فکر کنم این خیلی خیلی بهش اهمیت میدیم. واسه اوکیه. نقش فناوری و هوش مصنوعی رو چی میبینی در آینده جراحی زیبایی؟ جراحی زیبایی، ببین شاید برای قسمت بینی بگم، اینو چون من عمل انجام میدم نمیگم، این واقعیتیه که میگن سخت‌ترین عمل زیبایی که انجام میشه عمل زیبایی بینیه. این به چند دلیله، هم خیلی دیده میشه وسط صورت، خیلی تاثیرگذاره، فانکشنش خیلی مهمه، اینو از اینجور مثلا. ببین شاید برای تصمیم گیری برای اون پلن مناسب برای نسبت به صورت مریض این میتونه وجود داشته باشه، در آینده از این خیلی بیشتر بتونیم استفاده بکنیم. اما من فکر نمی کنم در زمینه کار من، یعنی در عمل زیبایی بینی، هوش مصنوعی ایشالله که هیچ کاری نتونه بکنه. اما نمیدونم دقیقا از چه قسمت دارش میتونیم استفاده بکنیم. از این منظر میگه که وقت شغل رو از دست ندیم؟ شغل از دست دادن من نگران اون نیستم و جراح هم من بالاخره راهشو پیدا میکنم که واقعیت بخوای یه سری از شغل هست به نظر من اینا هوش مصنوعی براشون موضع نیست. با وجود این تکنولوژی ما کیفیت کاری که میتونیم ارائه بدیم و میتونیم بیشتر بکنیم، باید خودمون رو تطابق بدیم به این داستان. این یه واقعیت تو زندگیمون که داره بالاخره پیش میاد دیگه. سوال بعدیم یه کمی پیچیده است، خودم خیلی بهش فکر کردم، ولی چون جراحی زیبایی تاثیرات روانی اجتماعی داره، حالا یکم ریز میشیم درش. فکر میکنی باید برای جراحی زیبایی پوشش بیمه هم باشه یا نه؟ بله. اینو دو تا نکتهشو باید بگم. یکی از مشکلاتی که من تو ترکیه ما داریم، یه سری از اتفاقاتی که توی زندگی آدما میفته و باعث یه دفورمیشنی توی آناتومی بینیشون میشه و این تاثیر مستقیم روی تنفسشون و کوالیتی زندگیشون داره. برای ترمیم این، اگر عملی که شما قراره انجام بدین به طور اجبار ظاهر بینی ایشون هم قراره تغییر بده، ایشون باید تحت پوشش بیمه باشه. یه کودک خورده زمین، بینیش شکسته و یا شکل بینیش تغییر کرده، من خیلی داشتم از این مریضا و این باید تحت پوشش بیمه باشه. این یه قسمتش. قسمت دیگه هم اینه که به نظر من اگر بشه یه تعریفی، چون سازمان بهداشت جهانی یه تعریفی از مریضی میکنه که میگه آقا هر موضوعی که شما رو علاوه روحی، فیزیکی، منتالی شما رو روتون تأثیر گذاره میتونه یه مریضی باشه. حداقل برای یک گروهی و یه تعریفی اگه بشه انجام داد که این اشخاص علاوه سوشیالی دارن اذیت میشن، یعنی وقتی شما این اشخاص رو میبینی خودت میتونی به این فکر بکنی که منم اگه جایشون بودم ناراحت بودم از ظاهرم. حالا اینو فقط در مورد بینی صحبت نکن، یعنی این خیلی موضوع دیگه میتونه باشه. مثلا کلا جراحی زیبایی رو گفتم. بله، یعنی مثلا مدل گوششون، مدل بینیشون، حالا قسمتی که ربط به من داره، این داستانی که میتونم بگم به اینا میتونه حالا تحت نظر یک کمیسیونی تحت پوشش بیمه باشه. اما خب متاسفانه
توی جامعه‌ای که ما زندگی میکنیم انقدر سوء استفاده هم زیاده که خب تر و خشک رو با هم میسونن تو این داستان واقعیتشو بخوای. شاید الان تو جامعه‌هایی مثل جامعه ایران، ترکیه که یه سری از سرویس‌های بهداشتی که باید بهتر ارائه بشه به ارائه نمیشه و یا دسترسی بهش نیست، تا قبل از اینکه اونا درست بشه نباید تحت پوشش باشه. شاید اینجوری بتونم تعریف بکنم. یعنی نیاز اولویت‌های دیگه ای داریم تا قبل از اینکه این موضوع بیاد تحت پوشش بیمه و یا دولت بخواد این داستان رو بخواد کاور بکنه. خیلی تعریفش شناوره. من برات مثال میزنم. من به خاطر مشکلات ژنتیکی که داشتم سربازی معاف شدم و اونجا که مراجعه کردم برای اون کمیسیون پزشکی معافیت سربازی، من اصلا با یه کیسایی مواجه شدم که غریب بود. این که میگی یه نفر اگر نیاز واقعی به جراحی زیبایی داره، مثلا توی کودکیش یه ضربه‌ای به صورتش خورده و دفرمه شده ترجیح، یعنی این روی زندگی اجتماعیش خیلی تاثیر میذاره، میتونه خیلی شرایطشو بهتر بکنه. مثلا به عنوان مثال چاقی، یه سری قوانینی بود که یه نفر اگر وزنش از یه جایی بیشتر باشه میتونه معاف بشه. این آسیبو به خودشون میرسوندن آمدانه. یعنی انقدر تلاش میکردن که خودشونو به اون مرض مبتلا بکنن به شکل مقطعی که بیان و مجوز در حقیقت معافیت از سربازی رو بگیرن و بعد برن درستش کنن. این طرف به چاقی مفرط خودشو دوچار میکرد که بیاد معافی بگیره و برگرده. و خب چطور میشه اونجا، چه قاعده ای میشه تنظیم کرد که اگر قرار بیمه جراحی زیبایی رو ببره ذیل پوشش خودش، یعنی سنجشش چگونه است که این مشکل به شکل طبیعی به وجود اومده یا نه مصنوعی به وجود آوردنش؟ ببین این مثالی که داری میزنی رو کاملا درک میکنم، اما نمیتونم تطابقش بدم با این داستانی که داریم صحبت میکنیم. اونجا شما دارین با خواسته خودتون داری به خودت یه ضرری میزنی به علت ترس از یه چیز دیگه. پس اول بعد اون داستانی که چرا میخواین از اون داستان فرار بکنی باید شاید بحث بشه در موردش. در زمینه زیبایی من منظورم عملهای زیبایی که ما معمولا اطراف خودمون تو خانواده اینا میبینیم، منظورم اینا نیست. منظورم اشخاصی هستن که واقعا تحت نظر یه کمیسیون پزشکی که توی این حتما سایکیاتریست هم هست میشه یه ارزیابی کرد تو این داستان. خیلی ساده باید بزنم، ما عمل گوش و عملی که من نه گوش بلبلی میگیم، ما گوش باز، گوشی که ما ترکا میگیم گوش باز، و اینو ما تو 2 سن معمولا عملشون میکنیم. یکی از بیشترین سنینی که ما این بچه ها رو عمل میکنیم دقیقاً قبل از شروع مدرسه شونه، چون خیلی از این بچه ها به خاطر ظاهر گوششون توی مدرسه همیشه انقدر باشون شوخی‌های مورد آزار کلامی قرار میگیرن و این بچه واقعا روش تاثیرگذار این داستان. و یه گروهشون هم قبل از ورود به دانشگاه، خانوما دخترایی که این مشکل دارن هیچ وقت نمیتونه موهاشو جمع بکنه. خب اگر خانواده امکان انجام دادن این جراحی رو نداشته باشه شاید بتونه، مثلا میگم تحت موضوع خیلی خاصی، فکر کنم جواب درست سوالت اینه که به اکثریتشون نباید بیمه پوشش بده. چقدر پیش اومده برات کسی که میاد برای جراحی زیبایی این تبدیل به یک رویه بشه براش؟ یعنی اولین جراحی زیبایی رو که انجام میده ادامه بده و بره جلو؟ اگر منظورت اینه که اولین جراحیشو من انجام دادم و بعد رویه بشه براش، کلی من چون میتونم مخاطب قرار بدم خیلی مریض دارم که میدونم این یه رویه است و اصلا دوست داره عمل شدن. یعنی من مریضی داشتم که 9 بار بینیشو عمل کرده. 9 بار بینیشو عمل کرده؟ 9 بار بینیشو عمل کرده. مریضی داشتم که واقعا دارم میگم، اینو جدی دارم میگم، نسبت به کامنت فالووراش شده 1-2 سال یه بار رفته سایز سینه‌شو عوض کرده. عمل شدن دوست داره با خودش. این همون داستانیه که دارم میگم. یعنی این شخص هیچ وقت نمیتونه خودش راضی باشه. خیلی دارم مریض اینجوری، خیلی مریض اینجوری دارم، همشونو لزوما عمل نکردم و خیلی مریض اینجوری خیلی مراجعه اینجوری شده و من معمولا خیلی هاشون عمل نمیکنم.
آیا فرایندی هست که یه آموزشی بده، یه فرهنگ سازی بکنه در رابطه با مفهوم زیبایی طبیعی؟ اینکه آدما به اون چیزی که یعنی از اون چیزی که دارن بتونن لذت ببرن تا اینکه نخوان تن در بدن به این اعمال جراحی متعدد. آرش تو تا حالا عمل زیبایی با خود انجام دادی؟ نه. فکر کردی انجام بدی؟ نه هنوز. خب آیا شما علاوه ظاهری آدم بی‌نقصی هستی و یا من؟ نه، میتونیم خیلی آپشنایی هست که برای خودمون پس یه دلیلی هست که ما این احتیاج رو حس نمی کنیم. ببین این یه چیزیه که علاوه اجتماعی از خانواده شروع میشه و شما باید در لحاظ یعنی اون حسی باید بتونی واقع بین باشی نسبت به این داستان. شما اگر یه خلایی تو ایجاد بشه و شما فوکوس بکنی رو تغییر ظاهر خودت، این یه موضوعی که ایراد داره. پس باید اول والدین اگر یه همچین موضوعی میبینن توی فرزنداشون، اینو واقعا باید براش وقت بذارن. من همیشه به مریضام میگم یه دختر بچه‌ای که این مشکل تو خودش میبینه رو شما فقط به الزاما به دلیل اینکه شما والدینش هستین نمیتونید بگید نه حق نداری این کارو بکنی. اول باید ببینیم واقعا این موضوع برای اون شخص چه معنی داره، ساپورتش بکنین. اون وقت میتونیم باش همراهی بکنین که اگر هم روزی خواست عمل انجام بده به بهترین نحو تو بهترین پوزیشن با بهترین تصمیم گیری انجام بشه. اما این به نظر من اون قسمتی که ما داریم در موردش بحث میکنیم یه خلأ روحی، خلأ عاطفیه به نظر من، و این خلأ عاطفی تو هر کسی ممکنه ایجاد بشه. اما اینو چجوری فرهنگ سازی بکنی چون دلایلش اینقدر مختلفه. همون سوالم اینه که اصلا کی کجا باید اینو فرهنگ سازی بکنه؟ حداقلش من میتونم از صحبتت این برداشتو بکنم که شاید بچه یعنی این چیز بدی نیست. البته خیلی الان تغییر کرده توی ایران، هم میدونم شرایط عوض شده، چون شاید نسل ما یا ما قبل ما رفتن پیش مشاور این هم ارز بود با اینکه شما حتما یه مشکل روانی مشکل داری. الان این مسئله حل شده، یعنی خیلی بهتر شده. این میتونه، یعنی میشه اینو پیشنهاد داد که خانواده ها از سنین پایین برای فرزندانشون اگر توان اقتصادیش رو دارن مراجعه بکنن به مشاور؟ ببین آرش، من پزشکم، من 2 بچه دارم، پسرم 7 سالشه، دخترم 8 سالشه. من این بچه‌های من از کودکی همیشه به طور منظم پیش مشاور رفتن. دلیلش مشکلی که هست برای پیدا کردن مشکلی نه. من وقتی بچه‌ام من پیش پداگوگ اول خودم یاد میگیرم که چی کار باید بکنم و بعد از خودمون شروع بکنیم این داستانو. این کاملا بله نیازه و به نظرم باید این موضوع باشه تو روند زندگی، اما نیست. یعنی این خیلی کاش باشه. یا من با این داستانش کردم خیلی مطمئنا میتونه تاثیرگذار باشه تو این داستان. اما شما به طور معمول اینجوری فکر کن، کاری به عمل ندارم. شما یکی از آشناهاتون، دوستاتون، نزدیکاتون، فامیلتون با دیدی که بیرون دارید متوجه هستی که ایشون یه مشکل روحی داره. مشکل روحی داشتن، ببین این معنیه متاسفانه خیلی عذر میخوام اینو میگم، ما وقتی صحبت روانشناس و روانپزشک میکنیم حسه انگار یک توهینی به طرفمون داریم میکنیم. نه، اینجوری نیست. مشکل روحی مشکلیه که شما واقعا خودت نمیتونی الان دیگه هندلش بکنی و نیاز داری که یه پزشک ببینته. شما به نزدیکترین شخصت، آشنات بگو که به نظر من تو بری روانشناس خوب میشه برات. ببین چه عکس العمل بهت نشون میده. ببین اگه بگی به نظر من دکتر قلب برو با ببین که دکتر روانشناس برو، خب این خیلی تاثیرش متفاوته تو این داستان. یعنی اینو ما هم خیلی میخوایم این کارو انجام بدن. اولا که والدین خودشون اول باید اینو متوجه باشن تو این داستان. من یه موضوع دیگه باید بگم، اینو شاید بیشتر به موضوع قبلیمون داره. یه نکته جالب در مورد تجربه شخصی باید بگم. من میتونم بگم بیش از 15% تا 20% خانومایی که بین 30 تا 40 سال من عمل زیبایی بینی براشون انجام میدم و متأهلن، مشکلات خیلی شدید تو رابطه تو زندگی شخصی خودشون دارن و این عمل انجام میدن. تو رابطه سکشوالشون مشکل دارن؟ نه رابطه زندگی، رابطه یعنی رابطه درون خانوادگیشون. و این
خیلی هاشون این مشکل رو دارن. اینو به مرور زمان وقتی میان میرن حرف میزنن متوجه میشه و اینو برای خودشون یه جایزه، یه پوینت، یه چیزی که بهشون روحیه بده انتخاب میکنن. اینو میبینی توشون. لزوما همه این اشخاص، منظورم نیست که تو اون گروه از مریضی هن که اوکی یعنی نباید عمل بشن، منظورم این نیست. اما در کنار مسائل ابجکتیوی که وجود داره، چه حالا فیزیولوژیک باشه چه ظاهری باشه، اما یکی از چیزایی که تاثیر میذاره که این شخص برای خودش انگار برای خودش داره خوبی میکنه، در صورتی که ما باید تو زندگی اجتماعیمون چیزایی مهمتری باشه که اینا اولویت زندگیمون نباشه. من اینجوری فکر میکنم واقعیت بود. چرا به شغل خودم بدی کردم، اما میگم اینا صحبت اون 20% داستانه و یا به قول تو این فرهنگ سازی که بله این عملا خیلی مفیده، اما به چه شکل ازش استفاده کردن خیلی مفیده. منم دستم باز دیدم چون پزشک مقابلم دیدم، رفیقم هم هست، قشنگ نشستیم هرچی خواستیم گفتیم، ولی بعداً باید به پزشکا احترام بیشتری بذاریم. خدا میدونه پزشکا همکارا من بعدش چی قراره بگن، اما بی تبعات نخواهد بود. یه موضوعی رو گفتی، این که پزشک گاهی خودش مجاب میکنه بیمارشو، یعنی این نیاز رو درش ایجاد میکنه که بعد ازش بهره برداری بکنه. تأثیر قانون و مقررات چیه؟ مثلا قانونی داریم برای این موضوع که یه مقداری دست پزشکو تو این حوزه ببنده؟ شما برای هر مریضت اگه چه ایجاد نیاز میکنی، یه عملی انجام میدی، یه معالجه‌ای میکنی، یه تأثیری توی زندگی مریض میذاری، باید شما مسئولیت اینو قبول کنی و تأثیرات منفی و مثبت این باید یه قوانینی وجود داشته باشه که اگر این تأثیر منفی تو زندگی مریض داشت، اون قانون بیاد و این داستان رو ارزیابی بکنه، ببینه شما تقصیرکار بودین یا نه به عنوان پزشک. این موضوع مهمیه. این دقت پزشک و یا ریسک پذیری بیجا و یا چی میگن، این داستانی که اینی که شما اولویتت فایده شخصیت به عنوان پزشک نباشه رو بتونه قابل کنترل، یعنی عملا این تبدیل به یک فعالیت اقتصادی صرف نشه. بله، این جمله شما گفتین خیلی ادبی و خوب بود، من اون نمیتونم حتما شما حرفتون درست داره. و از طرف دیگه شما ممکنه کارتون رو درست انجام داده باشین، اما یه تأثیراتی توی زندگی مریض گوشه، یه تأثیر نتیجه منفی داشته باشید تو این داستان. شما برای نتیجه منفی این به عنوان پزشک باید یک سری از مسئولیت‌ها رو برای این که اون موضوع رو حل بکنین، یه مسئولیتی نسبت به مریضت داری و اگر شما علاوه اخلاقی و اتیک شغلی تو این کار رو انجام ندیم، باید یه سری قوانینی باشه که این اجبار رو برای شما بیاره. میدونی من چرا این سوالو میپرسم؟ اول ببینیم با این گزاره موافق هستی یا نه. اینکه روند اعمال جراحی زیبایی رو به افزایش، یعنی یک روند فزاینده‌ای داره زیاد میشه تعدادش. اوکی، بگیم اینو قبول داشته باشم. اگر اینو قبول داشته باشیم که تعداد عملهای جراحی زیبایی داره افزایش پیدا میکنه، میتونیم این رو هم قبول داشته باشیم تعداد عملهای جراحی که نیاز نیست انجام بشه اما باز انجام میشه هم رو به افزایشه. عمل زیبایی که نیاز نیست انجام بشه اما انجام میشه توضیح بدی؟ منظورم اون 10-15% که بهشون اشاره کردی، این که طرف میاد مراجعه میکنه به پزشک و خب برای پزشک محرزه که این نیازش به جراحی زیبایی به واسطه زیباتر شدن نیست، معیار دقیقی از زیبایی نداره، از خودش نارضایتی داره، مشکل شاید بیشتر مشکل روحی باشه، باید به روانشناس مراجعه بکنه، باید بره پیش مشاور این مسئله رو حل بکنه. اما احتمالاً میخوای به من بگی که پزشک وظیفه نداره که حتما ارجاعش بده. نه، من نمیخوام اینو بگم. ببین این قسمت سوء تفاهم نشه. اون 10-15% که دلیل مراجعهشون به پزشک یه سری نیازهای روحی و عاطفیشون هست، این دلیل نیست که واقعا یه مشکل واقعی نداشته باشن. یعنی من هیچ وقت مریضی که میاد اگر ظاهر بینیش خیلی خوب باشه و مریض بگی من عمل بکن، خب من که عمل نمیتونم کاری براش انجام بدم که. اون مریض شما نمیکنی یا کلا پزشکا این کارو نمیکنن؟ ببین اون شخص
ظاهر بینیش ایراد داره، خب اما انتظارش فقط زیبا شدن بینیش نیست. اون فکر میکنه با زیباتر شدن بینیش یه سری مسائلی که بی ربط از نتیجه این عمل فکر میکنه به دست میاره. واسه همین اگر پزشک اون شخصو بینیشو عمل بکنه و بینی بهتری براش درست بکنه، بسازه، و اون شخص از نتیجهش به دلیل خلاهای خودش راضی نباشه، اینجا پزشک مسئولیتی نداره تو این داستان. این یه قسمته تو این موضوع. شما شاید اینو انقدر اخلاقی رفتار بکنین که متوجه بشین که این شخص نیاز چیز دیگه است و بخوای قانع کنی که مریض این کارو انجام نده. اما اگر شما به عنوان جراح این کارو انجام بدین، شما خطایی انجام ندادین تو این موضوع. مثلا من مثال بزنم. یه مثال برای من زدی که بیماری داشتی که بینیشو 9 بار جراحی کرده. بله. باید 9 بار جراحی میکرده؟ یعنی من داستانی که برام تعریف شده بود این بود که 4 بار اولش یه پزشک انجام داده بود و پزشک با هم نشستن، یه بینی با هم مثلا حالا چیز کردن، یه پلنی داشتن در مورد ظاهر بینی و به اون نتیجه نرسیده و حالا با مشکلاتش پیش پزشک هر دفعه یه ترمیم کوچیکی اینجوری انجام داده. بعد کلا بعد 4 دفعه اون کانکشن پزشک و مریض از بین رفته پیش کس دیگه. یعنی اونجا مشکل اینه که مریض یه ظاهری تو ذهنشه، میخواد 100% به اون برسه، با 80%ش راضی نیست، ادامه میده به این، با ریسک پذیریش هم قبول میکنه. این یه قسمت داستانه. خب من اینو متوجهم. بحث من این نیستش که من فقط صرفا به مسئولیت پزشک نمیخوام اینجا اشاره بکنم. ببین این فرایند 9 بار جراحی کردن، یعنی 9 بار بیهوشی تحمل کردن احتمالاً، یعنی نه عوارض داره دیگه، درسته؟ بی عوارض که نیست. خب یعنی آیا این میتونه یعنی میتونه بیش از اون نتیجه‌ای که براش حاصل میکنه برای سلامتیش مضر باشه؟ آیا ریسک نداره؟ خود اون آدم ممکنه این ریسک رو بپذیره. میگم این از نظر من، یعنی از نگاه من که بیرون ماجرام پزشک نیستم، اطلاعات تو رو ندارم، تجربیات تو رو هم ندارم، این افراطه. قبول دارم. ببین آرش، اینو شما اگر از این زاویه نگاه بکنین که من یه سرویسی دارم میدم، داریم کاملا ببخشید داریم تجاری نگاه بکنیم به این داستان، یه سرویسی دارم ارائه میدم و من هر کسی یه طرزی داره برای ارائه دادن این سرویسش. خب این هم انسانیه، هم شخصیه، هم شغلیه، هر کی یه مدلی داره، یه سلیقه‌ای داره. شما میری توی مغازه و فروشنده لباس به شما میگه که این رنگ پیرن سرخابی خیلی بهت میاد به نظر من، و شما هم قانع میشی و میخری میای بیرون، هر جا میپوشه میگن این چیه خریدی؟ الان اونجا اون فروشنده مشکلی داره تو این داستان؟ نه نداره به نظر من. اما این حرفتو از این زاویه قبول دارم که پزشکی یک کاری تجاری نیست و شما باید اول واقعا طبق باورتون رفتار بکنید. اما تو این زمین طبق باورت رفتار نکردن جرم نیست و چیزی که با قانون بتونید محدودش بکنید. سوالم این نیست که جرم هست یا نه. آخه چون قبلش در مورد قوانین صحبت، سوالم این نیست که باید جرم انگاری بشود یا نشود، ولی یک عامل محدود کننده نیاز داره یا نه. من دیگه نمیخوام برم سراغ مثال، ولی بذار برات مثال بزنم. من اینستاگرام رو که بالا پایین میکنم، یعنی به وفور میبینم طرف صورتش رو تبدیل به 8 ضلعی منتظم کرده. بله. و شما وحشت میکنین و میبینی، ولی میره پیش پزشک و باز هم فیلر، باز هم بوتاکس، باز هم جراحی و از این هم فاجعه تر میشه. خب اوکی، او این رو میخواد. آیا پزشک وظیفه نداره که اون ظاهرا زیباجو رو قانع بکنه؟ وظیفه نداره؟ پروتکلی نداره که قانعش بکنه این کار نباید بکنی؟ اینکه او ممکنه ریسکش رو بپذیره با در حقیقت رضایت شخصی خودش بره زیر اون جراحی، اون یه موضوع دیگه ایه. من مسئولیت اخلاقی پزشک الان برام مسئولیت اخلاقی پزشک رو کاملا با هم فکرم. به نظر من مسئولیت اخلاقی رو تمام پزشکا دارن و باید هم داشته باشن و انجام ندادن این شما رو ممکنه علاوه حقوقی با مشکلی براتون ایجاد نکنه، اما به نظر من لحاظ شغلی شما
علاوه اخلاقی به نظر من مشکل داره کارتون. اینو قبول دارم کاملا حرفتون. من واقعا سعی میکنم توی شغلم این کار رو انجام بدم. هیچ قانونی وجود نداره که نسبت به یه نفر نسبت به سنش و یا حالا وضعیتش و یا پوستش شما این شخص رو حق نداری عمل بکنی. اما شما اگر با تجربت میدونی که ریسکی که الان تو این موقع تو این مقطع با انجام این جراحی ممکنه بالاتر از معمول این ریسک باشه، شما باید اون موقع حتی اگه مریضت هم اون سطح اطلاعات رو نداره شما باید اون رو پروتکتش بکنی. اینو من قبول دارم. خب اما میشه این انجام میشه؟ این شخصیه، این رفتار پزشک، این بخواد انجام میده، باید بخواد، اما نه همیشه انجام نمیشه. به نظر من اکثریت انجام نمیدن. چون یکی از مشکلاتی که تو این حوزه پیش میاد همون، نمیدونم چجوری بیانش بکنم، کمال طلبی بی پایانه. یعنی کسی که میاد و مراجعه میکنه به پزشک دنبال یک زیبایی خاصی میگرده، ایدئالی که براش کماله و هیچ وقت هم بهش نمیرسه. سوال من اینجاست که اصلا پزشک کجا باید دیگه اینو متوقفش بکنه که این به خودش آسیب نزنه آخه؟ ببین تو بیس کار پزشکی انسانیته. خب من همیشه با مریضان وقتی صحبت میکنم در مورد عملی براشون توضیح میدم، اطلاعات میدم، نتیجه چی قراره باشه، چیا مثبت چیا منفیه، همه اینا رو میگم براشون. آخرش همیشه جمله‌ای دارم حالا نسبت به مخاطبم. مثلا میگم اگه خواهر من بودی عملت میکردم. ببین اینو واقعا از صمیم قلب میگم. یعنی من همیشه برای تصمیم گیری درست خودم سعی میکنم اینو بگم به مریض و این جمله رو بهش میگم. توصیه که میتونم به مریض بکنم تو این داستان، اگر جزء حادثه‌ای که صحبت نکردیم، عمل زیبایی یه تغییریه که میخواین تو خودتون انجام بدین. این تغییر هیچ وقت نباید توی مقطعی با یه تصمیم عجولانه و یا توی بحران روحی گرفته بشه و واقعا از هر عمل زیبایی باید بدونیم، یعنی انتظارمون رو باید درست تنظیم بکنیم. شما با عمل زیبایی بینیتون زیباتر میشه، اما اول باید خودتون انقدر بشناسین که شما اگر ظاهر صورتتون رو و یا چیز دیگه تو صورتتون و ظاهرتون نمیپسندین، با عمل زیبایی بینی نمیتونین درست بکنین. و یا هیچ وقت عمل زیبایی برای سلیقه شخص دیگه ای نباید باشه. این یکی از توصیه‌هایی که میتونم بکنم تو این داستانه. خوب باید تحقیق بشه تو این داستان و صرفاً به خاطر پاپولار بودن یه سری از این عملا نباید این عمل انجام بشه، چون واقعا همه ما برای خودمون یه زیبایی خاصی داریم. تغییرات کوچیکی که حس بهتری به ما بده اما زیبایی طبیعیمون هم بتونه حفظ بکنه، اون زیباییه که من مطمئنم یه روز تو دنیا تعریف عمل زیبایی به این نقطه میرسه. الان یه سری بعضی وقت خیلی کار اکستریمی انجام میشه و یا هنوز جا نیفتاده، اما آخرت نتیجه به اون میرسه به نظرم. امیدوارم. یه سوال انتهایی که من یادم رفت بپرسم اینه که فکر میکنی گارد جامعه به مسئله مشاوره چیه؟ یعنی دلیل این گاردی که جامعه ما داره به ویژه توی ایران به این مفهوم که آدما نرن به مشاور مراجعه بکنن. میدونم که یه بازخوردهایی میبینن که گفتی من برم به کسی توصیه بکنم که برو پیش روانشناس، چه بازخورد بدی ممکنه ببینه. دلیلش رو فکر میکنید در کجا میشه جستجو کرد؟ چی این گاردو ایجاد کرده؟ من فکر میکنم اینی که اشخاص نتونن یه سری مسائل روحی خودشون رو با خودشون هندل بکنن یه موضوع براشون شرم‌آوره، احساس میکنن یه ضعفه تو داستان و این کمک ها رفتن گرفتن. و خب حداقل تو جامعه ما از قدیم در مورد روانشناس و روانپزشک و بیمارستان‌های روانشناسی تعریف‌ها و اصطلاحاتی که استفاده شده، متاسفانه این باعث میشه که اشخاص رو این یه اتیکت بدی برای این داستان بیاره و این واقعا حالا شاید بی ربط باشه موضوعی که صحبت کردیم. امیدوارم مثلا کانال تو حالا با اشخاصی که حرفشون اینه و پروفشنال تو این داستان، اینو باید جا انداخت واقعا برای تمام آدما، چون ما هممون یه سری مسائل
روحی و روانی داریم که نمیتونیم به تنهایی هندلش بکنیم. این باید یه سری روتین باشه برای همه. اما به نظر من این داستان هنوز برای ما یه موضوع خجالت آوره و یا یه ننگ، یه ضعف، یه چیزی که نمیخوایم بقیه متوجه بشن. اما این خیلی وقتا دلیلش هم نمیدونیم. من خودم رو مثال میزنم بدون شرم، چون من خودم دچار مشکل استراب دیوانه‌وار، یعنی خیلی آدم مضطربیم و نمیدونم، من خودم گویا مقاومت درونی دارم برای اینکه مراجعه بکنم. دائما شاید به این فکر بکنم که مشاور نتونه کاری براش بکنه، ولی شاید میتونه ریشه در همین نگاهی که میگی داشته باشه. من خودم رو مثال میزنم که شما به عنوان مخاطب اگه منو میبینید فکر نکنید که این ماجرا فقط برای بقیه است. یعنی من خودم درگیر استرابم دائما و خب نمیدونم چه مقاومتی درون خودمه که تا الان منو نفرستاده سمت مشاور که ببینم مشکل این استراب من از کجاست. شاید یکی از دلایلش میتونه بازخورد اجتماع باشه نسبت به من، شاید یکی از دلایل دیگرش این باشه که نمیدونم من احساس بکنم که این مشکل رو خودم باید حل بکنم، اینکه احساس ناتوانی آدم میکنه که این مسئله رو من باید بتونم هندلش بکنم دیگه. چون یه انتقادهایی که راجع به این موضوع معمولاً میکنن، البته یه مقداری درگیر ریداکشنیسم میشه، کمی تقلیل گرایانه است، ولی میگن که خب مگه بشر 100 سال پیش، 200 سال پیش، 400 سال پیش، 1000 سال پیش روانشناس داشت، مشاور داشت، با همه مشکلاتش هم کنار میومد. ولی واقعیت اینه که جهان مدرن به واسطه سرعت زندگی که انقدر فزاینده شده، اصلا وقت آدم هم تنگتر شده، استرابای آدم بیشتر شده، نمیشه اینجوری قیاسش کرد. من خودم مثال زدم خودم که مثلا نمیدونم چه مقاومتی درون منه که تا حالا این کارو نکردم. ببین، من خودمم شده توی مقطع‌های مختلف زندگیم از مشاور کمک گرفتم و خیلی هم برام فایده داشته. اما اول باید این باور رو داشته باشین، چون خیلی هم برعکس اینو فکر میکنن که اون برای من چی کار میتونه بکنه. و یا ببین توی حتی تو فیلم سینمایی هم وقتی نگاه میکنی، مشاور یکیه که میشینه حرف تو رو گوش میده، پول میگیره ازت. و مثلا آدمایی که سطح سوادیشون و دیدشون بالاتره همیشه این فکر رو دارن که من خودم میدونم مشکلم چیه، خودم حلش میکنم. نه، اینجوری نیست واقعیتشو بخوای. و اون ریشه یابی مهمه براش. من خیلی تو زندگیم یه روانشناسی خیلی به من کمک کرد، واقعا به من زندگیمون خیلی خیلی تغییر داد برام، چون یه سری از زخما رو متوجه نیستیم و این باید از کودکی انجام بشه. این فرهنگ‌سازی باید بشه، امیدوارم که بشه. خیلی بهمون کمک میکنه تو تمام روابطمون، تو رفتارمون با هم دیگه، تو روابط زناشوییمون، تو روابط با بچه‌هامون. این خیلی مهمه. ایشالا که بشه. امیدوارم. ممنون که دعوت منو پذیرفتی به ویدیوکست فیوز. البته نمیپذیرفتی که چون رفیقم ناراحت میشدم قطعا. باعث افتخار، واقعا خیلی گفتگوی قشنگی بود. خیلی من سوال متعددی ازت پرسیدم شهروز جان، اگه موضوعی بود که به ذهن من نرسیده بود که راجبش سوال بپرسم ولی صلاح میدونی که مطرحش بکنی، من میشنوم. سوال خاصی و چیزی نیست که مطرح کنم. در مورد سابجکتی که صحبت کردیم، واقعا من سعی کردم نظرات شخصی با تجربه شخصی خودم بگم و یه صحبت دوستانه‌ای بود. هر جای صحبتم که ممکنه کسی رو ناراحت کرده باشم و یا کسی رو و یا شغلی رو و یا رفتاری رو زیر سوال برده باشم، این بدون قصد بوده. این اول دوست دارم بگم، چون پزشکی شغل حساسیه و امیدوارم که این گفتگو مفید باشه براش. ممنون. نه اصلا اینکه ما خیلی هم نقد کردیم، میگم چون پزشک بودی و رفیقم بودی راحت‌تر نشستیم صحبت کردیم، ولی اینجوری نیست که واقعا برچسب هم بخوایم بزنیم به جامعه پزشکی. همه ما مدیون هم جامعه پزشکی هستیم و هم اساسا مفهوم پزشکی، هممون سر و کارمون با پزشک افتاده. حتما قطعا و یقینا پزشک‌ها انسان‌های شریفی هستن، ولی خب این باعث هم نمیشه که نقد هم نکنیم دیگه. یعنی این باب این هم باید باز بشه که بتونیم
راجع به این سابجکت هم راحت صحبت بکنیم، چون واقعا خیلی فشار سنگینی میاره جامعه پزشکی وقتی ورود میکنیم به برخی مسائل. هم نقد کردیم جامعه پزشکی رو تو این حوزه که یه مقداری داره میره به سمت اقتصادی شدن، هم ممکنه مخاطبی که دنبال جراحی زیبایی هم هست احتمالاً از بخش از گفتگومون ناراحت شده باشه. دلیل گفتگوی ما ناراحت کردن مخاطب یا پزشک نیست، دلیلش صرفا آگاهی رسانی. دم شما گرم، سپاس از محبتت. امیدوارم که مخاطبم لذت برده باشه. هفته آینده فیوز 9 رو هم از دست ندید. بدرود.